من رو در رو دیدم مسئله آدم ها چیه. رابطه انسانی بیشترین تاثیر رو داره روی کیفیت زندگی. اگه تو داری یه کاری میکنی با این هدف که لذتی بیشتری ببری ولی داری روابط انسانی تو تخریب میکنی، داری باخت میدی. تو که لازم نیست بری خودت تا تهش تجربه کنی، خب بیا از تجربه بقیه یاد بگیر دیگه. ارتباط گرفتن با نوجوانی که 20 و چند سال با تو اختلاف سنی داره، از چه جنس میخوای ارتباط رو بسازی؟ 2 تا اتفاق براش بیفته، یادگیرنده بشه، اهل تجربه کردن بشه، میره دیگه بقیه مسیر رو. واقعا خیلی دوست دارم یه روزی اینجوری بشه که اگر توی یه جمع خانوادگی یه تعدادی آدم نشستن، مثلا یکیشون میگه آقا این بچه من نمیدونه چه رشته‌ای بره، یا مثلا برای دانشگاه درس چیکار کنه، آقا برو کار نکن. یه جورایی ادامه معلمی منه. اصلا تو صنعت سرگرمی نیستم. اساسا اینجوریه پادکست که تو داری یه گفتگو شکل میدی، سوال خودت نباشی که میشی مجری صدا و سیما. سوالای جدید و دست اول میرفتی مستقیم از خود بچه‌ها. حالا حواسم باشه تو گفتگو که دارم میگم چیو من بکشم بیرون از تجربه. چه ایده جالبی. همیشه اولویت رو به این میدم که یه گفتگو روان خوبی باشه تا اینکه همه سوالاتو بپرسی. کار نکن محصول نیازی که خود من احساس کردم. 1 سال خورده‌ای سردرگمی کشیدم و فهمیدم که استاد دانشگاه شدن رو هم دوست ندارم. اول کلی بدبختیه، تو تازه میفهمی اینی که هست خوب نیست، پس چی خوبه؟ قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم ما در کوزی کورنر هدف بین‌المللی کردن پروژه‌مون رو داریم. ما رو با معرفی کردن به کسانی که فکر می‌کنید این برنامه میتونه براشون مفید و جالب باشه تو این مسیر حمایت کنید، کمکمون کنید جامعه مخاطبمون رشد کنه. بریم ببینیم با امین در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم، بعد از اون ببینم. چطوری امین؟ مخلصم، شما خوبی؟ قربونت، ممنون. دمت گرم که دعوتم قبول کردی به کوزی کورنر اومدی. مرسی از شما که دعوت کردی، خیلی خوشحالم اینجام. امیدوارم گفتگو خوبی بشه. 100%. برای من موضوع این بود که بدونم چی شد که اصلا کار نکن راه انداختی. فکر کنم 96 بود اولین اپیزودت رو. 96. و تو این 8 سال چه اتفاقی برات افتاده؟ اول از ایده شکل‌گیری بگو تا بیایم جلوتر عمیق شیم رو موضوع. از کجاش بگم؟ چرا پادکست آره. گفتگو محور؟ کار نکن محصول نیازی که خود من احساس کردم. من یه برهه‌ای احساس سردرگمی کردم و فقط اینو میدونستم که این چیزی که دارم رو نمیخوام. من دانشجوی دکترا بودم، درس خون محسوب میشدم. اینجوری بود که بعد ارشدم 2-3 سالی رفتم، من تو دانشگاه مکانیک خوندم، 2-3 سالی رفتم تو صنعت کار کردم، دیدم کار اونجوری فنی مهندسی رو دوست ندارم. سر دکل نفت میرفتم توی تولید یه سری قطعات مکانیکی هم بودم، دیدم اون کار دوست ندارم. خب چی رو دوست دارم؟ برم معلم دانشگاه شم، معلمی رو دوست دارم. برگشتم دانشگاه، دانشجوی دکترا شدم. اونم یه نزدیک 1 سالی گذشت و فهمیدم که استاد دانشگاه شدن رو هم دوست ندارم. و آدم‌هایی که اینو تجربه کرده باشن میدونن که اول کلی بدبختیه، تو تازه میفهمی اینی که هست خوب نیست. اما سوال خیلی سخت اینه که خب پس چی خوبه؟ 1 سال خورده‌ای سردرگمی کشیدم که بگم خب حالا پس چی خوبه. رفتم دنبال این که بخونم، دوره ببینم، از این بپرسم، از اون بپرسم، پس چه کاری حال منو خوب میکنه. و این منو مجبور کرد به کارهای مختلفی، هم آشنایی با شغلهای مختلف، هم یاد گرفتن از تجربه دیگران. و این بین به یه دلیلی تشویق شدم به نوشتن و شروع کردم به نوشتن و بلاگ نویسی. متنی من اول می نوشتم، کار نکن قبل از اینکه پادکست باشه 30 قسمت برای 30 هفته 30 تا 5 شنبه بلاگ پست متنی بوده. من یه سری آدمی که اهل کار نکن بودن رو معرفی می‌کردم با این تعریف که همین یعنی با شغلت زندگی کن، کاری چیزی نباشه که صبح به زور از خواب بلند میشی که فقط بری وقتت رو بگذرونی که فقط پول به دست بیاری. که البته حتما هم پول مهمه ولی چیزای بیشتری. گفتگو می‌کردی میومدی پست‌ها رو می‌نوشتی؟ نه فقط متنی. خودم میگفتم به نظر من فلانی مثلا کار نکنه. بعد 30 هفته تازه اون موقع علی بندری هم داریم مثلا 95 و اینا داریم حرف میزنیم. من یادمه که مثلا علی بندری به عنوان قبله پادکست بود دیگه، تازه مثلا پادکستش هم گرفته بود. کمان که همین الانم به نظرم یک از آدمای جدی حوزه پادکست فارسیه. گفتم خب حالا چرا با این آدما حرف نزنم دیگه. اولین قسمت آوردم، دوست خودم رو نشوندم، باش حرف زدم و اینجوری شد که پادکست کار نکن شروع شد. به داستان خودم چه ربطی داشت؟ این ربط داشت که
گفتم خب حالا که من رفتم از تجربه بقیه استفاده کردم، چرا یه ساختاری درست نکنم که من این بستر رو فراهم کنم که تجربه دیگران رو بکشونم بیرون که بقیه هم بتونن استفاده کنن. همون علاقه به معلمی من اینجوری داره ارضا میشه، هم این که دارم به بقیه دارم کمک میکنم و یه کار باحالی هم به نظر میرسه. اینجوری بود که چه بلایی سر اون سردرگمی اومد؟ 1 سال خورده‌ای بعد از اینکه اون داستان سردرگمی شروع شد، من تو دفتر تحصیلات تکمیلی دانشکده بودم و از دکترا انصراف دادم. یعنی اونم گفتم که نمیخوام. این نتیجه کار نکن بود؟ گفتگوهایی که با آدمو داشتی؟ نه، قبلش من به نتیجه رسیده بودم. البته که من به واسطه اینکه اون موقع من بچه اولمو داشتم و بالاخره خرج زندگی رو باید میدادم، اینجوری نبود که ناگهان ول کنم. همین الانم توصیه خود من اینه که اگر میخوایم یه تغییر مسیری بدیم، تو مسیر جدید یه چند قدمی بریم، خیالمون راحت شه تا حدی که داره کار میکنه، ریسکو کم بکنیم. چون صفر که نمیشه هیچ وقت. ریسکو کم بکنیم بعد بریم تغییر مسیر بدیم. قانون 80-20 که میگن اون توی اصلا لحاظ کنی دیگه. بله. البته که شروع این مسیر جدیدم با پادکست نبود انگار. من اون موقع که یه دونه سایت وردپرسی آوردم بالا، فهمیدم یه چیزی هست به اسم SEO. یه کاری میکنی سایت مثلا تو گوگل میاد بالا و دیدم که خب بذار منم یه سری کار بکنم. دیدم سایت من برای یه سری کیوردهای خیلی مهم اومد شد لینک 1. گفتم خب حالا که این داره کار میکنه چرا از این کار پول در نیارم؟ رفتم پروژه SEO گرفتم، داشتم پول در می آوردم از این حوزه، چون داستان پادکست که 1 سال خوردی اصلا هیچ گونه درآمدی نداشت. از اون کار داشتم پول در می آوردم و تغییر دادم. یه جورایی اینا چیز بود دیگه، یه داریم مثلا 95-6 داریم حرف میزنیم دیگه. تصمیم عجیبی محسوب میشد که تو بیای از دانشجو دکترا بودن انصراف بدی و بیای توی حوزه‌ای که هم تا حدی ناشناخته است، هم که معلوم نیست که جواب بده یا نه. تو اسپوزری اشاره کردی بحث این که یه سری آدم کار نکنه. اینو باز میکنی که من متوجه بشم ذهنیت دقیقاً چه مدلی بوده؟ ببین خود کار نکن داره خودشو سلبی تعریف میکنه، میگه کار نکن. خب 2 تا نگاه انتقادی داریم، هم به رویکرد فردی به شغل، هم به رویکرد اجتماعیش. فردیش اینه که ببین به شغل اینجوری نگاه نکن که قراره بری یک شری رو انجام بدی. دیدی مثلا اینایی که صبح که بلند میشن میگم بازی روز مزخرف دیگه شروع شد باید برم سر کار، وقتی میرن سر کارم هی دارن به ساعتشون نگاه میکنن، هی چرا وقت تموم نمیشه و اینا. اگه کار اینه کار نکن. البته این واقعا به این سادگی هم نیست دیگه، یعنی کار نکن برو با کارت کیف کن به این سادگی نیست. تو باید کلی مهارت داشته باشی، شغل‌های جدید بشناسی که این چیزی که ما سعی می‌کنیم تو کار نکن انجام بدیم که ملزومات رسیدن به کار نکن از دل تجربیات دیگران بکشیم بیرون. نظر فردی. از نظر اجتماعی هم که به نظرم خیلی بود مهمی هم هست و همیشه من سعی کردم تو پادکستم مثلا راجع به این قضیه خیلی حرف بزنیم، اینه که سیاست، مسائل اجتماعی خیلی مهمن. یعنی اینجوریه که این کار نمیکنه که تو بگی من فقط تلاشای فردی خودمو میکنم دیگه کار ندارم دیگه داره تو جامعه چه اتفاقی میفته. حالا اینکه دانشگاهی بودم که توش مسائل سیاسی هم خیلی پررنگ بود اینا احتمالاً نقش داشته سر این قضیه، ولی این داستان رویکرد اجتماعی هم من دوست داشتم به اندازه وسعم یه نقشی داشته باشم توی این نوع نگاه که ببین شغل تو قرار نیست فقط پول بهت بده، تو قرار یک ارزشی برای جامعه خلق کنی. یعنی اگه کار اینه که تو میری از کارخونه ماشین میخری تو بازار میفروشی، تو داری پول در میاری ولی ارزشی برای جامعه خلق نمی کنی انگار. به این فکر کن که شغل من داره چه ارزشی برای جامعه خلق میکنه، که البته این بیشتر از یه خودخواهی فردی میاد. شاید مثلا تو نگاه اول مثلا اینجوری باشه که نه من کاری به این جنبه اجتماعیش ندارم. جنبه اجتماعی هم داره، اما الان تو دیگه اینو خیلی خوب احتمالاً میفهمی که وقتی یه کاری میکنی که احساس میکنی یه اثری توی جامعه داری میذاری، یه ارزشی داری خلق میکنی، قبل هر چیزی حال خودت داره خوب میشه. یعنی آدمیزاد اینجوریه که با بهتر کردن حال دیگران انگار حال خودش بهتر میشه. بنابراین این نگاه اجتماعی هم بود. جواب سوالتو دادم داستان کار نکن چیه؟ مستقیم نه، ولی میتونم با تجزیه تحلیل متوجه نکتت بشم. تو مسیر اون اپیزودهای اول یادم اسکایپی بود اگر اشتباه نکنم. یه تعداد اولیش که اصلا فقط صوتی بود تا یه سالی. مثلا اونایی که تصویری شد داره اولیاش گوگل میتی بود. آره خب صوتی ها رو پس اصلا اون صوتی های خالی اصلا من گوش ندادم. آره. احتمالاً نه فقط صوت. تا قسمت 19 فقط صوت بود. یه دونه وایس ریکوردر سونی که همین الانم با خودم آوردم،
اولین قسمت اینجوری بود که من رفتم شرکت دوستم، بعد ساعت کاری که همه رفتن من اونجا نشستم اون ور ویز، منم این ور نیز، بدون میکروفون همونجا گذاشتم وسط و با هم دیگه اولین قسمت رو ضبط کردم. چند قسمت اول از قسمت 4 یا 5 تازه پیدیه به اسم میکروفون من آوردم و ضبط کردیم و اینا. فرآیند و قصه خب جالبه دیگه. تو این 8 سال اگر بخوای بیای تقسیم بندی کنی، دوران‌های مختلف رو برای کار نکن تعریف کنی، چه مدلی دسته بندی می‌کنی؟ مثال تا اپیزود 19 اصلا صوتی بود. آره. رفتی سمت این که با گوگل میت ویدئویی بتونی که از راه دورم گفتگو داشته باشی. میتونی در مورد این بگی که توی این فرایند میخوام ببینم مسیر تکامله از چه جنس بوده؟ بخشش اینجوری بود که یه کار دلی انجام بدیم بریم. از یه جایی به بعد فهمیدم که این کار میشه جدی بهش نگاه کنی. این از یه منظر که به نظرم یه نقطه عطفی بود. کی بود؟ جایی که صوتی تصویر به ویدئویی شد یا ویدئویی تبدیل به استودیویی شد؟ لزوما همزمان با اون نبود. فکر کنم تو همون صوتی‌ها حتی من اسپانسرم گرفتم گشت. اولین بار که تونستم پول در بیارم ازش دیگه. این به نظرم چیز جالبیه دیگه. یعنی تو یه چیزی که نبوده رو خلق کردی و یه کسی حاضر بابت این قضیه پول بده. خب خیلی به نظرم تجربه جالبیه و این انگار اصلا داره کار میکنه. فکر کنم کاری که ما هنوز نتونستیم انجام بدیم. شما خیلی فکر کنم دست بالا گرفتی و الا که حتما میتونی انجام بدی. از منظر محتوایی هم میشه بهش نگاه کرد. حالا اینکه داری میگی از نظر فنی یه جورایی که با چی داری ضبط میکنی، چه جور داری منتشر میکنی. از نظر محتوایی هم شاید اینجوری بود که ظرف این سالها همیشه علاقه پژوهشی من همین حوزه مسیر شغلی بوده. یعنی من راجع به این حوزه خیلی خوندم. هرچی بیشتر یاد گرفتم اینم خیلی تاثیر گذاشته. یعنی اساسا پادکست کار نکن یه جورایی ادامه معلمی منه. یعنی مثلا یه سری چیزها هست که من اونها رو بلد نیستم یا از زبون دیگران باید گفته بشه، من دارم یه بستری فراهم. یعنی من اصلا تو صنعت سرگرمی نیستم. خیلی هم به این قضیه فکر کردم یعنی تکلیفم با خودم روشن. من اصلا تو صنعت سرگرمی نیستم. ما سعی می‌کنیم با آدم‌ها یه چیزی یاد بدیم و یاد دادن اینجوری نیست که تو به طرف بگی بیا برو فلان چیزو تجربه کن. از جنس گفتگوهامون مشخصه که نه من نه شما دنبال سرگرمی نیستیم. دنبال اینیم که کسی که داره 1 ساعت 2 ساعت زمان میذاره هیچی کاملا بر نداشته، چه 4 تا ایده ریز گرفته باشه. دقیقا. از منظر محتوایی هرچی من اومدم جلو و یه خورده چیزهای بیشتری یاد گرفتم، سعی کردم که بیام اونها رو هم توی قسمت‌های پادکست نقطه عطفش کجا بود؟ اون جایی که شروع کردم دوره طراحی مسیر شغلی رو به برگزار کردن. این همون بودش که کارگاه و ورکشاپ و بوتکمپ تو دانشگاه‌ها می‌رفتی؟ آره ببین من اینو فهمیدم که استنفورد یه مرکزی داره به اسم لایف دیزاین لب. یه دونه مهندس برق، یه دونه مهندس مکانیکن. اینا مثلا یکیشون مثلا تو اپل کار می‌کرد، یکیشون هم توی شرکت دیگه. اینا از تفکر طراحی استفاده می‌کردن برای طراحی قطعات مختلف. از جای بعد تصمیم می‌گیرن که این تفکر طراحی رو بیان برای طراحی زندگی و مسیر شغلی آدم‌ها استفاده کنن. داستانی که تو این حوزه میرفتم و چیز می‌خوندم دیدم یه همچین چیز جالبی هست. از این سالی شروع کردم اینو با مقیاس وسیعی برگزار کردم. یعنی چی بود؟ تو طرح درس اونا رو داشتی؟ طرح درس اونا شروع کردم آره. چون یه دونه کتابم نوشته بود. عملیه یعنی ببین یه ترم از همه دانشکده‌ها تو استنفورد میتونن این درس رو بردارن. درس طراحی زندگی. البته زندگی شغلیه ها. چقدر جذاب میتونه باشه. خیلی جذابیه. که البته من فکر میکنم هیچ بقبالی نمیگه ماست من ترشه. من فکر میکنم دوره الان من برای مخاطب ایرانی بسیار بهتر از دوره استنفورده. چرا؟ چون بومی سازی شده دیگه. ببین من بالای 20 جا تو دوره از آدم‌های کار نکن مثال میزنم. قصه ها رو میتونستی قشنگ میک سنس کنه برای آدم‌ها. میگم اینجا مسئله تحمل ابهام، اینجا شبکه سازی، اینجا فلان. میگم مثل فلانی که تو پادکست این کارو کرد، مثل فلانی که تو پادکست این کار کرد. هم یه اتفاقی افتاده. به غیر از این حوزه کلی چیزم اطرافش خوندم و تجربه زیسته خودم توی جامعه ایرانم بوده که تجربه جالبی هم بوده دیگه. مثلا یه مثال ببین، هم که از سیستان بلوچستان پا شدی اومدی، هم این که من میفهمم توی ذهن جوان ایرانی داره چی میگذره. یه چیزایی رو من زندگی کردم که اون الان مسئلهشه. یه مثال، من سر انصراف از دکترام یک چالش جدی با مادرم داشتم. یعنی کار به اینجام رسید که من شیرم و حلالت نمیکنم اگر دکترا انصراف بدی.
توی دوره استنفورد هیچ وقت راجع به این حرف زده نمیشه که اگر تو میخوای یک تصمیمی تو مسیر شغلیت بگیری، خانواده باهات مخالفت میکنه، چه برخوردی کنی. ولی من اینو یه بخشی از محتوای دوره آوردم، چون من فهمیدم اگه این مسئلهشو حل نکنم اون بچه نمیتونه تصمیم شغلی خوب بگیره. حالا این که از جنس تجربه خودم بوده و حالا کلی موضوع دیگه. مثلا من تو دوره یه جای خیلی جدی تصمیم گیری میگم که مثلا تو دوره استنفورد نیست. به نظرم آدمو تصمیم گرفتن باید یاد بگیرم. من نزدیک نیم ساعت راجع به شیوه درست مشورت گرفتن حرف میزنم که بدی مثلا به یه آدمی بگی آقا منم میخوام پادکست بزنم، حسین بزنم. اون چه وضع سوال پرسیدنه؟ باید بلد باشی سوال درست بپرسی از آدم ها. بعد که دوره رو برگزار کرد، من سر کلاس فیس تو فیس، من بالای 6000 نفر دانشجو داشتم برای این دوره. اپیزود چند بود؟ این چه سالی بودش؟ میخوام ببینم مثلا 92. به واسطه کار نکن این آدم ها داشتن می اومدن همزمان بود دیگه، هم یه دی از کار نکن میشناختن، هم مثلا بعد تو چون من یه جورم یه آدم دانشگاهی بودم. ببین چون بذار بگم چرا انقدر برای من این موضوع جذابه. کار نکن یک جورهایی انگار شده بازوی کار تو. هی خودت اشاره کردی، گفتی من معلمی دوست داشتم، کار نکن یه بخشی از اون معلمی کردن رو که من نمیتونستم تجربه کنم یا حتی علم و دانش و مهارتش رو نداشتم داره به من کمک میکنه خودم به عنوان اولین مخاطب، اولین یادگیرنده، اولین دانش آموز مقابل یه نفر بشینم شروع کنم ازش یه چیزی رو یاد گرفتن. حالا با یه جامعه مخاطب 500,000 تایی هم که پشتم صف کشیدن. یه چیزی اینجا بهت بگم، ببینید که یک در مورد کار نکن گفته میشین که آقا چرا از اول شروع میکنی داستان اون آدمو میگی و اینا. فرض کن مثلا به یه آدم میخوای بگی که اینجوری تصمیم بگیر یا از ابهام نترس، همین فکت لختو بهش بگی کار نمیکنه. نه مثلا مهدی شجری باید بیاد از اول داستان زندگیشو بگه از کجا شروع کرده. اون کسی که داره میشنوه همزاد اینم که شبیه منه، اینجوری بوده، چه جالب، اینم این مشکل. بعد توی دقیقه 45 که یه فکتیو داره میگه، داره از تجربهش، حالا حرفی میشینه. این ترکیب معلمی و پادکستری منه دیگه. من چون دغدغه آدم‌ها رو داشتم، برام مهم بوده که یه چیزی که داریم میگیم به کارشون بیاد. اینی که دارم میگم ادامه معلمی منه. روی شیوه ضبطم، روی محتوای پادکستم یه همچین اثری گذاشت. حالا اینکه چقدر این قضیه اینو از اول طراحی شده بهش رسیدی یا تو آزمون و خطا متوجه شدی؟ خیلی دلی و همینجوری ما رفتیم جلو. تازه شاید مثلا 2 سال پیش بود من تازه فهمیدم که بذار برم شیوه گفتگو کردن دیگران رو ببینم، بقیه دارن چه جوری گفتگو میکنن. اینجوری بود آقا بیا بشین حرف بزنیم دیگه. میدونی حتما که کلی چیز من ظرف این سالا بلد نبودم، نیاز به یادگیری حتما داشتم، ولی خود دیرتر شروع کردم سری این قضیه. خیلی دلی و چیز مگه خیلی زود برای جدی نشده بود از این بابت که داشتیم؟ آره ولی این احساس نیاز که برم یاد بگیرم و نمیدونم چرا نکرده بودم سر داستان گفتگو، چون به خودم خوش میگذشت تو گفتگو، خیلی نیاز پیدا نکردم که برم ببینم داره مثلا چه اتفاقاتی میفته. حالا این تامین رو گفتم برسم اون داستان سوالت که چه تأثیر گذاشته تو روندش. ببین من سر کلاس که رفتم، مخصوصا سال 99 و 400 خیلی تعداد کلاسام خیلی بیشتر شد، من رو در رو دیدم مسئله آدم‌ها چیه و فهمیدم سوالای جدید و دست اول میرفتی مستقیم از خود بچه‌ها. حالا حواسم باشه تو گفتگو که دارم میگم چیو من بکشم بیرون از تجربه. چه ایده جالبی. بعد داری میگی که تو مسیر عالیه، فوق‌العاده است. اگه بخوام چند تا چیز بگم که تو زندگی خیلی بهم لذت میده، یکیش یاد گرفتن. خب خیلی دوست دارم برم مثلا چه چیزی یاد بگیرم. هر چی یاد میگرفتم به دورم اضافه میکردم سر این قضیه. از یه جایی به بعد اینجوری شد که دانشجو مثلا روی نمیدونم اسلاید 7 دستشو بلند میکرد، 2 تا حالت بیشتر نداشت. یا من بهش میگفتم که ببین این تو فصل فلان هست جوابش، چون سوالای آدم‌ها دیگه پرتکرار، یعنی بخش خیلی زیادش اینجوریه دیگه. یا بهش میگفت اینجوری، میگفتم این که اینجوریه، یعنی جوابشو میدونستم چی میخواد بگه دیگه. از اونجا بعد شروع کردم دوره آنلاین درست کردم دیگه. گفتم خب حالا مثلا دوره حضوری خوبه دیگه، انگار داره کار میکنه، جواب همه سوالات انگار تقریبا همه رو داره میتونی. باگگیریه شده بود تو فراینده، همه سوالاتی که مثلا به عنوان ابهام ممکن بود وجود داشته باشه جوابشو میدونستی، همونو میگفتی دیگه. دقیقاً. فقط یه اتفاقی نشد که بیفته. من برگشتم به دانشگاه خودمون، گفتم بیا یه دونه لب بزنیم تو دانشگاه. فرض کن مثلا تو شریف بودی دیگه، درست میگم؟ کجا بودی؟ پلی‌تکنیک بودم. آره. فرض کن تو هر دانشکده‌ای هستی
بری یه ترم طراحی زندگی برداری 3 واحد، هر هفته بری سر کلاس کلی تمرین که دنبال جواب این سوال، من از زندگی چی میخوام؟ من از شغلم چی میخوام؟ تو الان آدم 40 ساله و 50 ساله داری که کلا نمیدونه چی میخواد از زندگی و همینجور داری میری جلو و این حس سردرگمی رو کیفیت زندگی خیلی اثر منفی میذاره. قبول دارم. بیا برگردیم به سر خط پادکست. بله، ما متوجه شدیم که یک بازه صوتی بوده، بعد ویدئویی اضافه شده، بعد تو اون از حالت گوگل میتی رفته به سمت این که یک استودیوی کوچکی بود و فکر کنم مثلا الان حالت استودیویی که داریم تجربه میکنیم ورژن 3 استودیویی تو محسوب میشه. بله. چون اگه اشتباه نکنم سری اولی تو زاویه بود، یه دونه تلویزیون بک‌گراندتون بود، درست میگم؟ نه فینووا بود اونجا. فینووا بود. آره. اونجا بود، بعد رفت ویکست، الان هم یه جای جدیده. آره. اللحاظ محتوایی چند جا اشاره داشتی تو این مسیر 8 ساله هی بلوغه شکل گرفت. یک جایی به بعد اون دغدغه و اون مسیر زندگی، طراحی مسیر زندگی اومد متمرکز شد رو، بعد تبدیل شد به دوره‌های حضوری، ارتباط مستقیم گرفتن، سوالات و دغدغه‌های جدید از اون طرف اومد وارد شد. غیر از این دوتا باز از لحاظ محتوایی هم اتفاقی افتاد که برای تو مثلا مسئله بوده باشه؟ الان چیزی به ذهنم نمیرسه جز این که شاید مثلا یه نقطه عطف دیگه هم این بود که اگر فرض کنیم که خود محصول، یعنی مثلا خود پادکست رو یه دونه محصول ببینیم، محصول خوب بود حالا به اندازه وسع ما، ولی مارکتینگ شما بلد نبودیم. ما این همه ویدیو داشتیم، تازه از دی پارسال شروع کردیم ریلز مثلا تو اینستاگرام گذاشتن، مثلا از این جنس کارا رو مثلا انجام نمیدادی، یا مثلا یه سری کار بکنیم که به دست آدمای بیشتری برسه. این هم یه نقطه عطف بود که ما ظرف 1 سال گذشته شنوندگانمون بیش از 2 برابر شده. این اتفاق افتاد. حالا این یعنی با یه تغییر جزئی تو مدل، چیزی که در دسترس اونم بود دیگه، واقعا این کار بود که مثلا میتونستیم انجام بدیم ظرف این سالها. به من خیلی اینجوری هم که دورچینشو ولش کن، اصل کار انجام بدی بره. الان بر من نکته جالب شد. چرا؟ چون قبلش هم داشتی میگفتی از یه جایی به بعد جدی شد که بیام برم مثلا کار بقیه رو نگاه کنم. آره. ببینم کیفیت گفتگو رو چطوری میتونم بالاتر ببرم. انگار اون چیزی که داشتی ارضاد نمی‌کرده. خاطرت هست چی شد یهویی اصلا این دغدغت شد؟ رقبا اومدن تو میدون؟ حتما تاثیر داشت. یعنی اینجوری بود که رقیب به اون معنا نه واقعا. نه کاری نداریم، کلی داریم مثلا آدم‌های دیگه‌ای اومدن و مثلا یه سری کار ارائه دادن، آخه این تیکه کارشون واقعا قشنگه، چرا مثلا ما این کار انجام نمیدیم؟ بعد این که مثلا پادکست‌های انگلیسی هم خیلی جدی رفت. البته که شاید مثلا نمیدونم چرا این کار نکردم. من شاید همون 5-6 سال پیش مثلا جو روگن مثلا میدیدم خودم. خب و یه تاثیر خیلی جدی هم رو زندگی خود من چیز داشت، ناوال راویکانت داشت که من از اونجا باش آشنا شدم. سال 99 آره، حتی یعنی 5 سال پیش قشنگ یه دونه پست نوشتم تو سایتم راجع به این آدم، ولی مثلا البته اونم خیلی همینجوری هیئتی کار، اونم خیلی به نظر نمیرسه که کار پروداکشن نداره. آره خیلی کار اینجوری سویچ میکنه همونو سریع منتشر میکنه. یعنی منم همین بود دیگه، پادکست دیگه بشین ضبط کنیم بریم دیگه. بعدها که اومدن استیون باشلت رو دیدم اصلا جوریه بعد 13 سال کار کردن و نمیدونم 2000 تا اپیزود دادن براش اوکیه دیگه، مخاطبه رو پیدا کرده و داره. ببین اون تنبلی ذاتی من، نداشتن مهارت من برای وقت گذاشتن برای فرم هر چیزی هم تاثیر گذاشته، چه از شیوه لباس پوشیدنم. اگه مثلا به خود من بود، مثلا همیشه میگه خانم، میگه اگه به تو بود ما داشتیم توی دونه چادر زندگی میکردیم و حالا مثلا این لباس خوبه دیگه ولش کن بره دیگه. میدونی خیلی من اینجوری بودم. البته این یه جایی به کارم اومده، من توقعم از زندگی خیلی پایینه، با یه چیزای حداقلی میتونم از زندگی لذت ببرم. همین باعث شدی که توی کارام هم خیلی به خوشگل بودن کارا، خیلی به فرم ارائه کارا خیلی دقت نکنم و این یه ضعفه ها. یعنی وقتی شما داری یه کاری از جنس رسانه میکنی، حقیقتش اینه که اون دورچینش، بسته‌بندیش حتی رو اثرگذاریت هم داره تأثیر میذاره. یعنی حتی اگه احساس میکنی حرف مثبتی داری، به شیوه خوبی باید اون رو سعی کنی انتقال بدی و این چیزی بود که ظرف سالها سعی کردم یادش بگیرم. متوجه شدی باید روی موضوع کار کنی، رفتی چه اقداماتی انجام دادی؟ مثلا رفتی تحقیقات کردی در مورد اینکه چطوری میزبان بهتری بشم، تکنیک‌های گفتگو؟ من رفتم
گفتگوهای مهران مدیری هم دیدم، حتی دیدم اون داره چی کار میکنه تو گفتگوهاش، چجوری داره سوال میپرسه. یه چیزایی یاد گرفتم واقعا، یه چیزایی دیگه هم سعی کردم یاد نگیرم. میدونی یعنی چی؟ یعنی تلاش من برای یادگیری گفتگوی بهتر شکل دادن، دیدم یه جاهایی داره تبدیل به این میشه که من ادا در بیارم. یعنی اینجوری باشم که حواسم باشه اینجوری بگم. دیدم اون نمایشی داشت میشد انگار. بعد گفتم آقا من همینم، یه چیزایی یاد گرفتم با همه ضعفام، این تیکم اینجوریه، این تیکم اگه سعی کنم یه چیز دیگه کلی چیز یاد، انگار دیگه امین آرامش نیستم. کاملا اینو میفهم. می‌دونی چی میگم؟ یعنی اینجوریه که تا یه جایی باید سعی کنی چیز یاد بگیری، از یه جایی به بعد اگه سعی کنی همه چی رو یاد بگیری، انگار یه آدم دیگه ای میشی. شاید اون چیز خوبی باشه، اما یه چیزی این وسط از دست میره. اصالت انگار داره از دست میره. تو اصالت رو تو چی میبینی؟ یعنی فکر میکنی چه چیزی رو داری میگی که امین آرامش واقعی اینه؟ به عنوان میزبان دارم میگم، به عنوان کلی در زندگی اینا کار ندارم. ببین اون سوالی که میپرسم سوال خودمه، حرفی که میزنم حرف خودمه. یه حرفی نمیزنم اگه اینو بزنم وایرال میشه، اگه اینو بپرسم جالب میشه. اصلا ظرف این سالها یه جایی سعی کردم از اینجور بازی‌ها بکنم، اگه اینو بیارم خیلی جالب میشه. طرف میگفت بیا من انقدر پولای خیلی خوب بهت میدم، بیا بشین مثلا با من حرف بزن. گفتم آقا یکی پول بده بیاد بشین بگه با من حرف بزن. برو بابا. میدونی یعنی اینجوری بود که ببین اصلا عجیبه ها. ماهایی که شباهت داریم به هم، یعنی برنامه‌مون جدیه، گفتگوهامون گفتگوهای عمیق، دنبال این هستیم که خودمون یه چیزی رو یاد بگیریم. دقیقاً مسئله برامون تجربه شخصی و سوالای شخصی خودمون بوده، کنجکاویمون کجا رفته، نیازمون توی چی بوده و مهمون داریم دعوت میکنیم که از اون مهمونه چه چیزهایی یاد بگیریم به خودمون اضافه کنیم. اگه این نباشه کار در نمیاد دیگه. اگه شما وقتی نشستی پای گفتگو سوال خودت نباشه که میشی مجری صدا و سیما. یه سری سوال دادی مثلا به سفارش اینها رو بپرس بعد بگو بله کار نمیکنه که. اساسا اینجوریه پادکست که تو داری یه گفتگو شکل میدی، یه سری سوالی که باید پرسیده بشه که نمیپرسی، که تو داری گفتگو میکنی و تو گفتگو حتما شنونده باید یک حدی از سوال داشتن رو داشته باشه و الا کار نمیکنه. دقیقاً هم به خاطر همین ویژگی ما سمت پی تو پلی هیچ وقت نرفتیم. حتی عدد و ارقام‌های سنگین رو مثلا رد کردیم. چرا؟ چون آقا اصلا من هیچ چیزی قلالکم نمیده توی گفتگو با تو، هر چقدر آدم حسابی و آدم معروف و شناخته شده هم باشی یا به ذات هم چیز بدی نبوده. ببین اگه کسی این کار داره میکنه به نظرم چیز من نمیخوام برای خودمون اصطلاحاً یه نکته‌ای داره. بذار اینو بگم چجوریه. 50 خورده سال 60 سال این مدل درآمدزایی توی برنامه‌های گفتگو محور، میگم برنامه‌های گفتگو محور، چون اصلا از تلویزیون شروع شده. به عنوان مهمان دعوت میکردن، معرفیش کنن برای پرسونال برندش، برای فروش محصولش، هر چیزی، اصلا کاری نداریم که هدف چی بوده، اعلام میشده. یا فرمت برنامه از یک جنسی بوده نیان به صورت مستقیمم کامیونیکیت کنن، مخاطب میدونسته. مثلا ته اپیزود داره مینویسه آقا اگر شما هم دوست دارید توی این برنامه مهمون شوید، از این طریق با ما در ارتباط باشید. فراخوان میده. الان مثلا دوحک این کارو کرده، جدیدن این کارو کرده. نمیدونم تو پستا و استوریایی که میذاره برای این که اگر دوست دارید مهمان برنامه باشید با ما در تماس باشید دیدی یا نه؟ نه. یعنی یه پادکستی به اون بزرگی، با اون درآمدزایی، با اون میخوام بگم به ذات چیز حتما که خط قرمز میذاره، یعنی با هر آدمی هم حرف نمیزنه. 100% بر خودش اصلا ممکنه فرآیندی داشته باشه، طرفو مثلا 2-3 تا دیپ اینترویو هم داشته باشن از قبل، بعد بیارن سر ضبط، ولی بعدش پولم میگیره و نوش جونش. خب تلاش کرده رسانه ساخته دیگه. ببین اگر تو بری کامیونیکیت کنی خیلی تمیز و درست و شفافه. این همون چیزیه که ما تو اینستاگرام تجربه کردیم. اوایل خاطرت هست بچه‌هایی که کار مثلا اینفلوئنسر مارکتینگ یا بلاگرها بودن، تبلیغ که میکردن مخاطب نمیفهمید، بعد شروع شد بازخورد گرفتن از مخاطب که تو به ما گفتی فلان چیزو رفتیم تست کردیم خریدیم، نه پوستمون اینطوری شد، فلان جا رفتیم کلا سرمون گذاشتن، که دیگه الان یه قانون نگفته و نانوشته شده که همشون دارن تگ میذارن آقا این تبلیغه. بله
پول بابتش گرفتم. اینم به نظرم اگر جا بیفته توی فضای پادکست خیلی تمیزتر میشه تا اینکه من بیام نقاب مصلح اجتماعی بزنم بگم نه فلان بیساره، بعد از اون و انقدر دلار 10,000 تا 20,000 تا انقدر بگیرم مثلا به عنوان مهمان طرفو اجازه بدم بیاد. کدومو ببینم؟ خب اینو اگر بتونن جا بندازم به نظر من فوق‌العاده خواهد بود و فکر میکنم تو مسیرم اتفاق میفته. تو ویژگی جالب کار نکن همونطور که گفتم اینه که متصل شده به کار و شغل تو به عنوان یک معلم. تأثیری که این دوتا روی هم گذاشتن رو تو گفتی این معلمی کردن ارتباط مستقیم با مخاطب داشتن کمک کرد تا سوالات جدید، سراغ مهمانها رفتن، موضوعات، همه اینا. از این ور روی شغل و مسیر شغلی اصلی تو چه تأثیری داشتش کار نکن؟ تأثیر خیلی جدی دیگه. اینجوری که آدمایی که اومدن و این دغدغه رو دارن انگار به عنوان یه دغدغه دیگه شون نیاز داشتن که بیان برای این مسئله خودشناسی و یادگیری مهارت وقت بذارن و ما این سرویس‌ها رو بهشون ارائه دادیم دیگه. یعنی از اینکه یه تعدادی مخاطب اومد تاثیر مثلا نرخ تبدیل داریم. خیلی تکنیکال دارم میپرسم. آره. بذار راحت بگم ذهنیت من برای این پرونده برنامه گفتگو محور چی بود. من دوست دارم از بچه‌هایی که خیلی با سابقه بیشتر دارن این کار رو انجام میدن بتونم یاد بگیرم که چطوری تونستن اقتصاد این فعالیت خودشون رو زنده نگه دارن، چطوری اصلا پروژهشون رو زنده نگه دارن. چون تعارف نداریم دیگه. ما الان یه 16 ماه قبلش، الانم تقریبا چه میدونم 18-19 ماه بعد از انتشارمون، بعد از لانچ پروژه یه جای دیگه کار میکنم، پول در میارم، اینجا هزینه میکنم. برام دغدغه شده که بتونم اینو استقلال خودش رو به خودش بدم، مستقلش کنم که نگرانی نداشته باشم. برای همین این پرونده رو شکل دارم میدم. اول از همه به عنوان کسی که میخواد یاد بگیره ببینم چه اتفاقی افتاده، چه مسیری طی شده. الان چون ترند شده کلی پادکست‌ها با برنامه‌های گفتگو محور به صورت هفته‌ای داره ساخته میشه، به وجود میاد، زاییده میشه. دوست دارم اونها هم به عنوان یه منبع بتونم بهش مراجعه کنم ببینن چجوریه. برای همین برام جالبه بدونم لحاظ اقتصادی همون پشت دیتاهای خودتون به چه صورته. اگر دوست داری البته در میون بذار. ببین هیچ وقت اینجوری من نرفتم که دقیقاً عدد در بیارم با چه نرخ تبدیلی. ببین البته یه مسئله دیگه هم بود. من تا سالها خجالت میکشیدم بگم ما همچین دوره‌ای داریم. ما اصلا دوره داریم. اینو اصلا برات جالب باشه. یعنی تو پادکست اصلا نمیگفتی؟ نمیگفتم. ما دوره رو داشتیم ولی گفتم زشته. آجی ما بیایم بگیم دوره هم داریم. نه اصلا کار بدی. مال اون دوره‌ای بودش که بچه‌های پکیج فروش خراب کرده بودن. آره شما مثلا یه همچین چیزی. حمید محمودزاده خیلی تاثیر جدی داشت. یعنی دقیقاً اون بود که اومد مسیر من تغییر داد. نمی‌شناسمش. میتونی سیارم دیدار رو شاید دیده باشی. فاندر اونه دیگه. آره. منم باش دوبار تو پادکست حرف زدم. گفت ببین کار فروش خیلی کار، حالا تعبیر کون داره به کار میبره، کار مقدسیه. گفتم چرا چی؟ گفت ببین این چیزی که داری مگه چیز ارزشمندی نیست؟ گفتم به نظر خودم که آره دیگه. 1000 خورده این نفر اومدن دوره شرکت، صفر میان تو دوره ما، بعدش واقعا یه مهارتی دارن که وارد کار میشن. بچهای ما تو کلی سازمان رفتن کارشناس محتوای تکنولوژی شدن، دیجیکالا شدن، اینور شدن اونور شدن. گفت خب اگه چیز خوبیه به ازای هر یک آدمی که تو این رو نمیگی و اون مطلع نمیشه بیاد این مهارت رو یاد بگیره، تو داری به اون آدم ظلم میکنی. مسئولی. خود فکر کردم میدم به نظر حرف بدی نمیگه، انگار مثلا داره کار میکنه این قضیه. یعنی اگر بخوای مثلا اینجوری نگاه کنی به قضیه. این که شروع کردم خیلی غیر پکیج فروشانه گفتم آقا ما همچین دوره‌ای هم داریم، ادعا نمی‌کنیم، چون میگن هر کی بیاد پولدار. نه آقا هر کی بیاد پولدار نمیشه، ولی ما این مهارت رو یاد میدیم. اینجوری بازگشت وجه هم داره، خوشت نیومد پس میدی، اینجوریه. یعنی خیلی معلم گونه راجع به دوره حرف زدم. این شده که درآمدمون از دوره‌ها خیلی زیاد نبوده ولی تأثیر جدی داشته توی این که ما زنده بمونیم. تو ایمپکت تئوری رو میشناسی؟ تام بیلیو؟ نه. یکی از پادکسترهای قدیمی محسوب میشه دیگه تو همین حوزه گفتگو محور و سلامت و رشد شخصی و این داستانا. استارتاپی رو داشت که روی
دستورپختای سلامت و این داستانا مانو میداد. استارتاپ رو $1,000,000,000 فروخت. اومد یه مدیا کمپانی زد به اسم ایمپکت تئوری که توی اون مثلا 8-9 تا شو گفتگو محور داره. چه جالب. و اون هم در کنار پادکستش مجموعه یا راه اندازی کرد به اسم IT یونیورسیتی، ITU میشد که ایمپکت تئوری یونیورسیتی میشد، که اومد اون دوره هایی که با مهمان ها و خودش توی اون دانشگاه مجازی تولید میکردن و به واسطه پادکستش شروع کرد مارکتینگ کردن و فروختن. کار خوبیه دیگه. اصلا فوق العاده است. بعد تو ببین، تو که داری کسی رو مجبور که نمی‌کنی که بیاد بخره. توی بازار آزاد میگی آقا این یه چیزی ما داریم، وعده الکی هم نمیدی، میگی اینجوریه آقا هر کی اومد خرید کی اومد مثلا. بعد اصلا یه اتفاقی افتاد، کرونا که شد، قبلش اینا دوره‌ای داشتن این کارو میکردن، بعد 1 سال بود کلی دوره ها آماده شده و اینا. کرونا هم یهویی شد دیگه، کسی سختش بود مثلا $9,999 بده یه پکیج 180 ساعته بخواد دستو بخره، یه دوره اون مدلی بخره. شروع کردن حق عضویت گرفتن برای همشون. اصلا باورت نمیشد این رشد اینا چقدر عجیب غریب شد. نوش جونشون. آره یه کار مثلا به نظر این کار تو هم میتونی بکنی. ممکنه. هلی هندسی رو میشناسی؟ هلی تاک. من با هلی در مورد مانیتایز کردن کامیونیتی یه اپیزود خیلی جالب داشتم و کلی ازش ایده گرفتم، کلی ازش یاد گرفتم. بهمن که ایران بود با هم ضبط کردیم، همین 6 هفته پیش فکر کنم 5-6 هفته پیش اپیزودش منتشر شد و اصلا ذهنم رفته سمت این که چه مسیرهایی وجود داره برای اینکه آدم بتونه خلق ارزش و خلق پول برسونه. کاری که داریم این همه با جون و دل براش زمان میذاریم و خودمونم حالا کیف میکنیم. ببین اینم باز انگار یه بخشی از فرهنگه که انگار کار فرهنگی چی نباید پول در بیاره. شنیدی دیگه احتمالاً اینجوریه که طرف اگه کار فرهنگی کار مسئولیت اجتماعی یکی اومده و کامنت گذاشته بود مسئولیت اجتماعی تو ادا کن، چرا حرف مهمانو من قطع میکنی فلان، و از اون زاویه داشت منو میکنید. من رفتم جواب شدم من مسئولیت اجتماعیمو از چه میدونم 87 که وارد فاز ایونت اجتماعی شدم تا همین الان دارم پس میدم. خیالت راحت. در حالی که نکته اینه که اگر تو کار ارزشمندی میکنی وظیفه داری به پایداریش هم فکر کنی. بله. و وقتی پایداره که چرخش بچرخه. آقا پول خیلی چیز مهمی. بله. این حرفا که فقط به فکر این باش که اثرگذاری کنی، مسئله این نیست که اونا حرف بدیه، مسئله اینه که کار نمیکنه. تو بلند مدت باید پول در بیاری 100% که بتونی زنده بمونی. 100% باید موافقم. تو خود این مسیر، تو مدل گفتگو کردن چه تغییر و تحولاتی برات اتفاق افتاد؟ چون هم ورودی داشتی، حالا هم رفتی آموزش گرفتی، با نگاه این که چه نکاتی رو داره شروع کردی میزبانای مختلف رو دیدن، تحلیل کردن. ببین یه بخشیش میخوام ببینم چه چیزهایی، چه پارامترهایی داره به تو کمک میکنه که گفتگو کننده بهتری بشی، گفتگوی موثرتر و کاربردیتری شکل بدی. ببین اولا که من همیشه جلسه پیش ضبط میذارم با آدم ها و جلسه پیش ضبط یه چاقوی دولبه. اگر شما حواست نباشه یه سری حرفایی که داری اونجا میزنی خیلی بری داخل موضوعات، برای مهمان تکراری میشه اون حرفا و تو اصل گفتگو هم تو داری تکراری میشنوی، همون داره تکراری میگه و اون تازگی از بین رفته. ولی به تجربه فهمیدم اون جلسه پیش ضبطه که یه تعدادی سرفصل رو هماهنگ کنیم، هم این که گفتگو اولمون نباشه مثلا یخشکنی اتفاق افتاده باشه. جلسه پیش ضبط من میذارم، سرفصلا رو چک میکنیم، از خود مهمان ایده میگیرم، بهش میگم تو که کار نکنو میشناسی اینجوری به نظر چه چیزهایی رو راجع به زندگیت بگیم. من مثلا راجع به تو رفتم مثلا این سری سرچ کردم، اما تو خودت اگه بخوای داستانت رو بگی چه چیزهایی نقاط عطف باید گفته بشه. مثلا میگه این هست من اون سوالو میارم تو برنامه، بارها میام وسط گفتگو وسط حرفشون که اینو نگو، جزئیاتشو الان بهم نگو، بذار بعدن تو اصل گفتگو بهم. یکی جلسه پیش ضبط من یاد گرفتم به مرور همیشه بهتر و بهتر برگزارش کنم. سوالات خوب رو کلی مشورت میگیرم. الان چه از چت جی پی تی ظرف این 1 سال اخیر، چه از بهش میگن فلان مهمون از فلان حوزه میخواد بیا
چه سوالاتی به درد بپرسم. بخور چیزی داشته؟ بله، چقدر جالب. پیشنهادات خوبم بهم داده. این سوالم اخیراً دارم میپرسم که چه سوالی بپرسم که اگه این دغدغه باشه، یعنی مثلا با اون دغدغه چه سوال، یعنی یه تعدادی مثلا تو ذهن خود منه. ولی در نهایت دیگه توی جمع‌بندی همه این سوالاتم با خودمه و همیشه هم تو گفتگو یه تعدادی سوال میمونه که من نپرسیدم. همیشه اولویت رو به این میدم که یه گفتگوی روان خوبی باشه تا اینکه همه سوالاتو بپرسیم. یعنی مثلا گفتگویی بوده که ما برای گفتگو با محمد رضا شعبان علی فکر آخه می‌کنم اون گفتگو تو خیلی فرق داشت. 3 تا پادکستر اومدید نشستید فکر کنم ما بالای 10-12 ساعت جلسه پیش ثبت گذاشتیم. من این تیکشو میخوام بگم، ولی بعد اتمام گفتگو گفتیم فلان سوالم موند. هر چقدر این کارو بکنی باز یه تعدادی چیزاست که میمونه و اشکالی نداره، به خاطر اینکه همین که گفتگو روونی باشه مثلا اولویتش خیلی بالاتر. دیگه چی یاد گرفتم راجع به گفتگو؟ سعی کردم شنونده بهتری باشم. من اصلا تو زندگی شخصی خودم هم خیلی عجولم تو حرف زدن، که مکس کنم طرف نیام مثلا وسط حرفش. تا حدی پادکست خودم دوست دارم یه جایی بیام و حرف بزنم، ولی از یه جایی به قبلش اینجوریه که باید یاد بگیری شنونده خوبی هم باشی. من تو این مهارت به نسبت گفتگوی اول دوم که نگاه میکنم از خودم راضی ترم، تو اینم فکر میکنم بهتر شدم. دیگه هنوزم هر جایی احساس کنم لازمه میام توی کلام معلمی کردنت هم تاثیر داشت. مثلا از لحاظ اینکه اعتماد به نفست بره بالاتر، حتما ارتباط گیریت مثلا حتما. ببین از یه جایی به بعد ظرف مثلا الان دیگه شاید مثلا نزدیک 2 ساله اینکه آدما توی خیابون تو رو میبینن، تو رو میشناسن، یا یه جایی مثلا اتفاق میفته و خب این خیلی حس خوبیه دیگه در نهایت. یا توی دانشگاه که خب بسیار مثلا پرتکرار، الان فکر می‌کنم توی چند تا دانشگاه من این قضیه رو پرسیدم از دانشجوها تقریبا 20% کار نکنه شنیدن، حداقل توی دانشگاه دولتی که من رفتم، و این خیلی به نظرم آمار خوب و جالبی هم هست. یعنی بچه‌هایی که دانشگاه بله دولتی اومده میتونی بگی رتبه زیر 1000. بله از این اتفاقات زیاد افتاده. این خیلی باعث دلگرمیه به مثل خیلی جالبه. آره. روش‌های درآمدزایی که تو کار نکن دارید چیه؟ ببین ما مثلا وصل کردنش به دوره هایی که آماده دارید، دوره آموزشی هست، اسپانسرشیپ، جلسه مشاوره با کسب و کارها هست. اینم من دوست دارم خود توسعهش بدم. خود چجوری این کارو کردی؟ ببین از رو شبکه است دیگه، یعنی اینجوریه که به عنوان یه سرویس اعلام کردی نه، اومدن؟ هنوز اعلام نکردیم و اومدن و الان دارم فکر می‌کنم چرا این کارو مثلا نکنیم بیشتر. میان براشون دوره‌های سازمانی برگزار کنیم و دوره سازمانی برگزار کردم. حالا نمیدونم مثلا اسم سازمان الان اصلا میشه برد. من اوکی ندارم. برای زرین رویا داشتم، برای مثلا دیجینکس داشتم، با خود بچهای یک تانت سری موضوعی داشتم مثلا به عنوان دوره و مشاوره. نپرسیدی ازشون چرا اومدید سراغ من؟ یه اتفاقی افتاده، یه احترام معلمی برای کار نکن قائلن. یعنی اینجوریه که آدما مثلا پادکست رو میبینن اینجوری نیست که چه برنامه باحالی. تو آخه هیچ جا نیومدی مثلا خودت رو معرفی کنی. آره. یعنی نیومدی تو اپیزود 0 بگی که من فلانیم، نمیدونم بک‌گراندم اینه. گفتگوها رو شنیدن دیگه، مثلا این حسو دارن که مثلا اون آدمی که اینور بوده احتمالاً یه همچین لطفی دارن که خب بذار خودش هم لابد مثلا یه حرفی. به ما از بازخوردایی که داریم میگیریم متوجه نیاز همچین مسئله‌ای شدیم، چون از عقبه و پیشینه کاری و زندگی حرفه‌ای من مخاطب خبر نداره، احساس نیاز شکل گرفته که باید در موردش صحبت بشه. چون میان میگن که چرا تو اصلا داری در مورد خلاقیت حرف میزنی؟ اینو تو هم تجربه کردی اوایل یا نه؟ بله حتما. ضعف و کمکاری ما هم هست. یعنی حداقل مثلا تو کیس خودم دارم میگم، باز همون داستان شرم است که نیام بگم در چه اشکال داره. میدونی ما چقدر درخواست داریم که من یک کسب کاری دارم مشاوره میخوام، خیلی واقعا. الان این روزا من خیلی دارم فکر میکنم که ما یه همچین پلتفرم باشیم، حتی اگر ما خودمونم نخوام مثلا یه همچین مشاوره بدیم، اونور من کلی دوست دارم که مشاور کسب و کارن با چه سابقه خوبی، همچین پلتفرم باشیم، طرف بیاد مثلا یه فرمی پر کنه و ما یه همچین سرویسی بتونیم بدیم. پس که این داستان فروش دوره بوده، مشاوره بوده، دوره سازمانی بوده، خب خود یوتیوب بوده، محصول فیزیکی نه، اسپانسرشیپ بوده. نه محصول فیزیکی نه. هنوز یه تعدادی پروژه سئو هم من دارم. حالا این مثلا به خود کار نکن ربط نداره، ولی یه تعدادی پروژه سئو هم من هنوز. سمت ایونت و اینا چرا نرفتید هنوز؟ بیش از یه سال داریم بهش فکر میکنیم، ولی چون یه بار اجرایی داشته و همیشه اینجوری بودیم که همیشه ما عقبیم، یعنی همیشه کلی کار نکرده هست، میگیم این مونده فعلا. شاید هم مثلا توی تیم سازی خوب عمل نکردیم. من احساس میکنم کلی هم تقاضا هستا، بهمونم گفتن آقا یه دونه دوره همی کار نکن بذار این آدمایی که میان و بالاخره کار نکن گوش میدن همدیگه رو ببینن و اینا. خیلی دوست دارم این کار بکنیم یه روزی، و حتی برای برنامه‌ریزیش هم رفتیم مثلا جلسه هم گذاشتیم که جنگ شد. یعنی ولی امیدوارم که بتونیم کار بکنیم.
چون تو دانشگاه مختلف تو کشورم میری خیلی برات فرصت جالبی میتونه باشه، حداقل حتی توی همون دانشگاه دانشجوهایی که مخاطبت هستن هم دور خودت جمع کنی باهاشون یه ارتباط نزدیکتری رو شکل بدی. فرآیند ارتباط گرفتن با مهمون و انتخاب مهمون به چه صورته؟ اوایل چجوری بود؟ الان چجوری شده؟ ببین یه چیزی که تغییر کرده به نسبت اولی که الان خیلی راحت تر شده دیگه طبیعتاً. وقتی مثلا آدمای خیلی بیشتری میشناسن مثلا اینجوریان که خب خیلی راحت تر میشه از آدمو دعوت کرد. اوایل اینجوری بوده که تو حلقه دوستان درجه که خودم مثلا اون اوایل خیلی مثلا به من میگفتن که چرا اینا همشون رشته‌های مهندسی خوندن تو این دانشگاه بودن. یه دلیل خیلی ساده داره، دوستای خودم بودن. فلانی بیا بزنیم، خیلی چیز پیچیده‌ای نداشته. من برای انتخاب مهمانم هم میتونستم بیشتر وقت بذارم. اینم جزء بدهی‌های ما تو کار نکنه. سر همون داستانایی که بهت میگم اصل کاره، یعنی اینجوری بوده که یک کاری که به غیر از خود اون اصل کار نیاز به خود تلاش بیشتر داشته، خیلی نرفتیم سراغش. آقا یه وقت جدی بذار، برو کلی آدمو بگرد. همیشه اینجوری بوده که یه آدم خوبیه دیگه بیاد حرف بزن. خب برو بگرد، شاید مثلا کلی آدم خوب دیگه هم هست که تو مثلا اونها رو نمیشناسی دیگه. یعنی اینجوری که معمولا با یه واسطه اکثر آدمایی که باشون حرف میزنم مثلا من میشناسم. تو این قضیه فرآیند پشتش چجوریه؟ یعنی مثلا یه سوال اولیه تو ذهنت شکل میگیره، یا مثلا یه آدمی و یهویی میبینی یه جا یه حرفی زده، یه چیزی ازش خوندی، میگی آها این ترکیب همه ایناست. چند تا پارامتره. مثلا یکیش اینه که من بگم آقا فلانیو بیاریم، این نکات رو حتما تو گفتگو باهاش میشه گفت. یعنی یه بخشیش اینجوریه که مثلا مقداد ولایی الان کوفاندر جاب ویژن مثلا تو همین قسمتی که هفته پیش ما منتشر کردیم خیلی هم خوب دیده شد. آره خیلی جالبم بود برای من که چه اتفاقی افتاده داره. ببین دقیقاً اپیزود کلاسیک کار نکنه. اتفاقا یکی هم مثلا اومده بود نوشته بود اگه میخوای کلی مثلا 120 خورده قسمت نشد اینو بشنوی انگار همه رو شنیدی. حرف بزنیم مثلا راجع به اینم که چه ویژگی هایی داره کار نکن. اون چند تا ویژگی رو داره. هم داره به آدما امید میده، هم داره بهشون یک سری توصیه مثلا راجع به مسیر شغلی میگه، هم داره از صفر شروع کردن رو داره میگه. پس یه سری موضوع هست که تو ذهن خود منه که اونها خوبه تو گفتگو با اون آدم گفتگو بشه. این یه پارامتره. یه چیز خیلی مهمه دیگه شاید خیلی حرفه‌ای به نظر نرسه، حس خوب من نسبت به اون آدمه. یعنی مثلا احساس می‌کنم که چه آدم باحالیه، آدم حسابیه. یه خورده ارتباط نگیری با یه مهمون اصلا نمیرم سراغش. آدم‌های معروفی بودن، فرصتش هم بوده، گفتم آقا این یارو نه واقعا اینو نیست. جلسه گذاشتی متوجه شدی؟ نه اون حس کلی که از قبل گرفتن. پیش اومده تا پیش جلسه بری بعد بفهمی. بله و واقعا هم عذر میخوام با یک نفر 2 نفر آدم این کار که این جلسه پیش ثبت گذاشتیم ولی بعد دیگه تو فرآیندت اینطوریه که بیا حرف بزنیم که بیای منو خیلی حل کردم. میگم آقا ما کاندید داریم میکنیم، میشینیم صحبت کنیم ببینیم دعوت کنیم یا نه. یعنی به عنوان دعوت نمیرم. خودش شاید برخورنده باشه دیگه. مهم نیست برام. طرف میخواد بهش بابا فرآیند ما دیگه. ببین البته این اصلا به این معنی نیست که اون آدم خوبی نیست، من از اون بهترم یا هر چیز. احساس بگم کار در نمیاد. بذاریم مثالی رو برات تعریف کنم. یه بنده خدایی من از سال 96 95 واقعا دلم میخواست باهاش بشینم صحبت کنم. یه آدم خیلی تاثیرگذار بود توی همین فضای استارتاپی، خارج از ایران رفته بود، کلی ترکونده بود. ما به عنوان مثلا سخنران کاندیدش کرده بودیم که بیاریمش تدکس تهران، جاهای مختلف بیاریم. من واقعا علاقه‌مند بودم که این آدمو ببینم، باهاش حتی وقت بگذرونم دیگه. خروجی‌ها و دستاوردها و جایزه‌های بین‌المللیش قلقلکت میداد. بعد تو میرفتی مثلا مقاله‌هاشو نگاه می‌کردی، چیزایی که تولید کرده بود و می‌خوندی، کیف می‌کردی. از سر خوششانسی سال 1403 نوروز بعد 7-8 سال پاشد اومد ایران. اولین کاری که کردم باهاش یه جلسه صبحونه گذاشتم که برم ببینم مثلا چه جوری و چه مدلیه. تو ذهنم این بودش الان میرم من این آدمو که این همه سال دنبال کردم و دوست دارم باهاش بشینم گپ بزنم، باهاش آشناتر میشم، ورش میدارم میرم کوزیکورنر. تو 5 دقیقه اول فهمیدم مثلا به درد کوزیکورنر نمیخوره. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه مهارت استوری تلینگش صفرم نبود، کمتر از صفر بود، نرد بود و این باعث شده تو ارتباط گرفتن ضعف داشته باشه. خب من حتی به اینم وقتی دارم فکر میکنم که ببین ناچاری فکر کنی دیگه. یعنی اینجوریه که چون من وقتی خودم نمیتونم حرفشو بفهمم، ارتباط باش برقرار کنم، چطوری میتونم بیام حالا کنجکاویامو به خرج بدم 4 نفرم شاهد باشن، گفتگو با در بیاد بالاخره. بله. همین یعنی طرف
داستان جذابی داشته باشه، داستانگوی خوبی باشه، منم احساس کنم که فلان موضوعاتی که تا الان نگفتیم و میشه تو این گفتگو بگیم. مثلا دارم میگم من یکی آوردم که تو صنعت ساختمان داره کار میکنه، بازسازی سرویس بهداشتی میکنه. خب اینم یه تعدادی شغله که من معلم این حوزه دوست دارم این گزینه رو میز آدما بذارم. خب پس بیاریم مثلا با این آدم حرف بزنیم. یکی دیگه هست که داره با یه شرکتی تو خارج از ایران داره کار میکنه، خب اینو بیاریم به خاطری که این گزینه بیاد مثلا رو میز بقیه. یه همچین چیزایی هست و داستان جذاب داشتن آدمام هست دیگه. آینده و مسیر مقابل تو چجوری داری میبینی؟ هدفمند، دنبال جایگاه خاصی، یک مسیر خاصی، یه راه خاصی، چه میدونم پادکست رو تبدیل کنی به یه چیز بزرگتر، جدیتر، برنامه‌ای براش داری؟ بیشتر از این که در مورد بزرگ شدن خود پادکست رویا پردازی کنم، در مورد اون سمت معلمیه همش رویا میاد تو ذهنم. یکیش هم دارم اجرایی میکنم. من یه دوره رایگان، من یه چیزی رو فهمیدم. اینو فهمیدم که یه تعدادی معلم هستن گوشه گوشه ایران به عنوان محتوای آموزشی از پادکست کار نکن استفاده میکنن. معلمه به دانش آموزش میگه برین این قسمت کار نکن رو گوش بدین، بیاین سر کلاس. دانش آموز نه بابا. چی جالب. مثلا همین که طرف میگه برین تو خونه گوش بدین، بیاین مثلا برای بقیه تعریف کنین چی یاد گرفتین، هر کی بره مثلا یه قسمت رو گوش بده. و یکی دیگه مثلا اومده سر کلاس داره مثلا کار نکن پخش میکنه. چرا ما خودمون یه طرح درسی نداشته باشیم بر اساس محتوای پادکست کار نکن؟ من معلم مسیر شغلی که خیلی من به این فکر کردم که یک چیز پرتکرار که من به عنوان فیدبک گفتم شده، میگه آقا اینایی که الان من دانشجوام بهم گفتی، ای کاش وقتی دانش آموز بودم اینا رو بهم مثلا یه کسی میگفت. همیشه تو ذهنم بود که برم سراغ این تیکه. و در این جهت چند تا کار دارم میکنم امسال. اول اینکه امسال از پاییز دارم میرم توی مدرسه تدریس میکنم. دارم دوره طراحی مسیر شغلی برای مدرسه علامه حلی دارم برگزار میکنم. میرم امسال از پاییز امسال. یک این تجربه جدیدی هم است. مثلا همچین تجربه‌ای نداشتم. جلسه پیش از کلاس هم باهاشون گذاشتم. رفتم با 20 تا بچه نشستم ببینم چی تو ذهنشونه. هم این که گفتم آقا برای بچهای دانش آموز ما یه همچین طرح درسی درست کنیم. بعد فهمیدم آها توی کتاب‌های آموزش پرورش یه دونه کتاب هست به اسم کارگاه کارآفرینی و تولید. 3 تا فصل داره به اسم طراحی مسیر شغلی. یه فصل داره تصمیم گیری. موضوعات خیلی جالبن، ولی چون که کتاب خیلی سرسری نوشته شده، اکثر مدارس این کتاب اصلا درس نمیدن، به همه 20 میدن بره. سر کلاسش ریاضی برگزار میکنه. فقط داخل کانال تلگرام کار نکن اعلام کردم اگه کسی این کتابو درس میده بیاد شماره تلفن بذاره من باهاش حرف بزنم. 7 تا یا 8 تا معلم. چقدر عضو داشت؟ 12000 تا. فقط برای این کتاب بودن. بعدن خیلی جالبه. بعد دیدم یه بین 12000 نفر 8 تا معلم این درس. بعد اومد یکی گفت آقا من معلم شیمی ام، 2 نمره اضافه گذاشتم چون اون چیزایی که شیمی میدم احتمالاً به کارشون نمیاد، ولی کار نکن به کار دقیقاً با همین ادبیات. 2 نمره اضافه گذاشتم، هر کی بره کار نکن گوش بده بیا سر کلاس بگه. یه همچین چیز جالبی. حتی بعداً فهمیدم فقط برای اون کتاب نباشه، برای همه معلم‌ها باشه. برآورد من اینه که بالای 200 تا معلم فقط تو جامعه مخاطبین کار نکن هستن. یه طرح درسی دارم آماده می‌کنم، یه دونه سایت جدا داریم میزنیم. ان از اواخر مهر یه دوره 8 هفته‌ای داریم برای دانش آموزا بر اساس محتوای پادکست کار نکن. رایگان، کاملا رایگان دوست دارم باشه و از یه جای دیگه با در بیاریم پولش رو. حالا یه چیز جالبی بگم، الان تو در مورد این صحبت کردی. الان 3-4 ساله یک سری استارتاپ را افتادن، یه سری مجموعه را افتادن که لیستای کیوریت شده میفروشن. بله. یعنی بهت میگه که مثلا فلان کتابو بخون، فلان دوره آنلاین رو شرکت کن، فلان آلبوم موسیقی رو گوش بده، فلان جا برو فلان چیز رو ببین، از نقطه A به B میرسی. این مهارت‌ها رو یاد میگیری، این دیتا ها رو به خودت اضافه میکنی. شما میتونید سمت همین جنس دیگه. آره لیست کیوریت شده کیوریشنش هم با خودمونه. فقط محتوای پادکست نیست. یک تعدادی چیزم خودم دارم میگم اونجا، مثلا دارم اضافه میکنم. منتورم داره. این که گفتی رویا چیه، خیلی دوست دارم یه روزی اینجوری بشه که اگر توی یه جمع خانوادگی یه تعدادی آدم نشستم، مثلا یکیشون میگه آقا این بچه من نمیدونه چه رشته‌ای بره، یا مثلا بر دانشگاه درس چیکار کنه، برو کار نکن. چه نرفتی کار نکن دیگه، میدونی. یعنی اینجوریه که دوست دارم به اینجا برسیم. در این مدلی میبینی که تبدیلش کنی به یه پلتفرم آموزشی که خود آدم‌ها بتونن برن یک سری سوالات خاصی که مد نظرت رو جوابش رو اونجا پیدا کنن. پایه هست مثلا مثل
مسئولیت پذیر بودن، مثل یادگیرنده بودن، مثل کار کردن با ابزار هوش مصنوعی. چند تا چیز پایه اینجوری رو تو اون سن دانش آموزی بهش بگی، واقعا مسیرش به جای اینوری میشه. یعنی یه تأثیر جدی میذاره، تأثیر اهرمی داره. اون قرار نیست خیلی کار خفن و عجیب غریبی کنی. 2 تا اتفاق براش بیفته، یادگیرنده بشه، اهل تجربه کردن بشه، میره دیگه بقیه مسیر رو واقعا، و روی مایندستش بتونی اثر بذاری که مسئولیت زندگی خودشو بپذیره. یعنی یه روزی بشه که مثلا 10% دانش آموزای ایران تو این دوره کار نکن شرکت کنن، بهش فکر میکنم برام ذوق میکنن. خیلی خوبه. البته فقط برای کلاس 9 و 10 و 11 فعلا، برای اون سن، چون واقعا اونا دغدغه اینو دارن که بریم دانشگاه، نریم مسیر شغلیمون چی باشه. هم ببین بچه کلاس 10 انتخاب رشته میکنن تو 9 به 10 دبیر 9 10. یعنی بچه کلاس 10 یک آدمه، کلاس 7 یه آدم دیگه است. همون نیست که 3 سال بزرگ شده. میدونی اصلا دنیاش داره فرق میکنه تا حدی، و تو نمیتونی یه محتوایی درست کنی که برای همشون خوب باشه. تو الان جامعه مخاطب چه مدلیه؟ یعنی اکثرشون دانشجوان، سن و سالی، جنسیتی. ما بیشترین آمارمون 25 تا 34 سالش، اصلا شاید باید جالب باشه. بعدی 16 تا 25، بعدیش دوباره میره بعد 35. یعنی ما تا 44 میشه. تا 60 سال ما کلی چیز داریم. مثلا تو صحبتات گفتی بچه‌ها تو مدارس و اینا مثلا دنبال میکنن. دانشجوها رو گفتم تو دانشگاه‌ها خیلی میشناسن. خب نه معلما بهشون میگن بری. این برای من جذاب بود که بدونم آیا مثلا مخاطب دانش آموزا خیلی نمیشناسن. دانش آموزایی که خیلی اهل یادگیری و یوتیوب گردی و اینا یه عدهشون میشناسن. اونا خیلی یه قشر خیلی خاصن دیگه. مثلا همین بچه‌هایی که الان خود ما باهاشون داریم سلام کردیم میزنیم دیگه. ولی دانش آموزا خیلی نمیشناسن دیگه. مسئله اینه. یعنی این یه دونه بده. ولی اگر ما اینا رو به گوش اونا برسونیم چه اتفاق جالبی میفته. تو تجربه کار کردن با بچهای روبیکمپ برای چه مدلی بود؟ چالا هم اون اپیزودی که 2 تا اپیزودی که با بچهای اون داشتی برای من خیلی عجیب غریب و جالب بود. همین که میدونم منتورم هستی تو روبیکمپ. بله. البته الان نه، ولی مثلا قبلا بودم. آره مثلا به عنوان مدرسش. اون ارتباطه اچه جنس احساس بود. کردم کار کرد. یعنی من تونستم جذبشون کنم. اینم یکی از چیزایی بود که احساس کردم که نه واقعا میشه به یه زبون دیگه‌ای گفت و روشون اثر گذاشت. خب چون برای من واقعا مسئله از ارتباط گرفتن با نوجوانی که 20 و چند سال با تو اختلاف سنی داره، از چه جنس میخوای ارتباط رو بسازی؟ ببین اینو در نظر بگیر که تو وقتی داری مثلا راجع به اون حرف میزنی، راجع به یک آدم حرف نمیزنی، راجع به یه طیف حرف میزنی. در نهایت همه اینایی که من دارم میگم از جنس آموزشه، از جنس یادگیریه. خیلیا تو اون سن اصلا این دغدغه ها رو ندارن واقعا و تو هیچ کاری نمیتونی بکنی. همیشه تو فرآیند یادگیری این با تو ذهنمون باشه که درصدی کمتر از 50% رو تو اختیار داری. یه بخش خیلی جدی بر عهده یادگیرنده است. یعنی اگه اون آماده یادگیری نباشه، تو بهترین دوره و بهترین منتورینگ و هر چی داشته باشی کار نمی‌کنی. یعنی اون باید بخواد که یاد بگیره. ولی از یه جای طیف به بعد که یادگیرنده هستن میشه باشون ارتباط گرفت. این سوالو پرسیدم چون حالا تو این هدفی هم که داری باید آدم بدونه اگر میخواد بره سمت این که تأثیر رو روی مثلا بچه دبیرستانی، دانش آموز که جدی‌تر میخواد برای زندگیش تصمیم بگیره، نگاهش جدی‌تر به آینده، تأثیر میخوای روش بذاری، مدل گفتگو کردنت، ارتباط ساختنت از جنسی باشه که بتونه تحمل کنه، بتونه دنبال کنه. یعنی تحمل کنه به نظرم توصیف درستی. آره چون تعارف نداریم توی دنیای امروز که کوچکترین چیزها برای اینه که تو رو حواست رو پرت کنه، به عنوان نوتیف بیاد تو رو ببره سمت خودش، توجه تو بدزده، تو داری بهش میگی که بیا یه اپیزود 2 ساعته رو بشین با تمرکز کامل ببین. یعنی یه کار مغزی و روانی انجام بدی، محتوای سرگرمی رو پلی میکنی، لذتشو میبری، ولی اینجا تو میگی باید توجه کنی، ازش ایده برداری. ولی اگه بتونی این کارو بکنی لطف بسیار بزرگی کردی. خب همین، تو با توجه به این تجربیاتی که داشتی، هم با دانشجوها کار کردی، هم با بچه‌هایی که تو دبیرستان بودن کار کردی، چی کار کردی تو دل گفتگوها که بتونی با اونا هم ارتباط رو برقرار کنی؟ ببین اون دوره‌ای که دارم بهت میگم اینجوریه که یکی از محتواهاش پادکست کار نکن. اولا که اون دوره‌ای که دارم طراحی میکنم تو تقریبا سمت محتواییش چیز شده دیگه، کامل شده، بحث فنیش الان داره آماده میشه.
سعی کردم که لابلاش اولا یه گیمفیکیشنی داشته باشیم، امتیاز جمع میکنن مثلا یه سری کار میدن. دو اینکه راجع به همین مفهوم مدیریت توجه تو دوره تمرین داریم. اینکه تو به اون بچه نگی ببین تو کلا تمرکزت کمه چون مال این نسلی، نه این یه مهارتی میتونی یادش بگیری به کمک این تمرین، بیا این کارو بکن. همین کارو کردیم، همین که گیمفیکیشن در هم تو خود اپیزودایی که دارم پیشنهاد میدم اونایی رو پیشنهاد میدم که احتمالاً برای اونا جذاب تره. یعنی اگه مثلا میخوام یه موضوعی رو به اونا آموزش بدم به کمک یه قسمتی که احتمالاً داستانگوی بهتری داره برای اونا احتمالاً جذاب تری دارم این کارو میکنم. و همه اینا به این معنی نیست که حتما کار میکنه. یعنی من دارم مثلا اینجوری بهش نگاه میکنم که بریم شروع کنیم یک سیستم خودیادگیرنده است. این سیستم یه سیستم تیکتینگ هم راه انداختیم اونجا تو سایتمون هست که معلم‌ها بتونن فیدبک بدن. یعنی آقا من اینو دیدم فلان مشکل بود و هی سعی کنیم یادش بگیریم، مدام بهترش کنیم. اینجا حالا به این فکر کردی که یه مهمونو بیارم برای اینکه مثلا الهام بخش‌تر میتونه باشه برای نوجوانا؟ تا این لحظه نه، ولی باید این کارو بکنن. میدونی منظورم چجوریه دیگه؟ بله. تو ذهنم چطوری میشه اینو هک کرد؟ یکی از خودشون دیگه، مثلا یکی از خودشون که چطوری میشه اینو هک کرد؟ این ارتباط ساختن منظورمه. حالا این اگه راه بیفته من خیلی خوشبینم بهش. یعنی اینجوریه که حتی تو دنیای آفلاین کلی میشه مارکتینگ کرد برای این دوره رایگان. من فهمیدم که یکی از دانشجویان قبلی دوره مسیر شغلی من رفته مثلا با همون چیزایی که من دارم میگم، هر چیزی هم حتما خودش اضافه کرده، داره برای کلی جاها این دوره داره برگزار میکنه، برای جای خیریه، حتی برای کمیته امداد، برای مثلا دانش آموزای خودشون. گفت من سالی 5000 تا دانش آموز دارم، فلان موضوع دارم، میام پادکست کار نکنم، حتما بهشون معرفی میکنم. یعنی اینکه راه بیفته به نظرم سر توضیحش خیلی مسئله نخواهیم داشت. کاری که باید بکنم اینه که یه سیستمی بسازم که قابلیت اسکیل داشته باشه، که فکر میکنم کارشو بلده. سراغ زیر مجموعه نمیری؟ یعنی چیکار کنیم؟ چون مثلا کار نکن پلاس صدیو بذاری فقط کسایی که اشتراک دارن بتونن به اون محتوای دسترسی داشته باشن. الان بهش فکر نمی‌کنم حداقل. یا دوره ها رو بیاری یه سریشو از این سمت از این جنس کنی و بعد بتونیم. دوره ها الان چیزن دیگه، پولی ان دیگه، یعنی باید بیان. البته ما مثلا دوره رایگان هم داریم، ولی مثلا دوره ها خودشون هستن، شما یه دوره‌ای میگیری پول همون دوره رو داری میدی دیگه. همیشه هم دوره یه سیستم منتورینگی داره همیشه توی کار نکن. صرفا فقط محتوا آموزشیه نیست، منتورینگ جدی داره، جدی ها. یعنی مثلا این میان ظرف 8 هفته، یعنی اول که میان تو دوره مسیر شغلی من یه دونه پرسشنامه خودم طراحی کردم، مهارت هایی که تو فرایند طراحی مسیر شغلی باید داشته باشی. سوال از آدم ها میپرسیم، انگار شما میری یه دونه چکاپ میدی، یه دونه آزمایش در میاد که دقیقاً کجاها مسئله داری. بعد میان منتورای ما یه دونه جواب کاستومایز بهشون میدن، آقا تو اینو گفتی، تو مهارت تحمل ابهام ضعف داری، اینو ما تو فصل 7 گفتیم یادت باشه، تو مسئله شبکه سازی ضعف داری، اینو مثلا تو فلان فصل گفتیم حواست باشه. اول یه دونه چکاپ اولیه اینجوری داریم، بعد میان تو دوره 32 تا تمرین داره دوره ما، برنامه 8 هفته‌ای مدون داره. اینم با این ترتیب هیچ جا نیست. یعنی این برنامه دوره طراحی مسیر شغلی من الان این قابلیت داره که بدون کتابم تبدیل بشه و این کارو باید بکنم. حتما باید تو هفته اول طبق برنامه اینا رو انجام بدی و این تمرین و اینو بفرستی برای من. بالای 200 تا پیغام بعضن با منتورشون رد و بدل میکنن. بدون این اصلا نمیشه، کار نمیشه. فقط با دیدن ویدیوی آموزشی کار نمیکنه. باید تمرین انجام بدی، بعد تمرین اگه سوال داری یکی باشه بهت سوالاتتو جواب بده. حتما تو ارتباط برقرار کردن با مخاطب چه مدلی هستی؟ مسیر ارتباطی مستقیم داری، نداری؟ چجوریه اون جنس؟ چجوریه؟ الان مثلا تو صحبتات فهمیدم یه کامیونیتی تلگرامی 12000 تایی داری. چطوری اونو اکتیو کردی؟ چطوری اصلا درستش کردی؟ یه جایی به بعد شروع کردی اعلام کردن ما یه کانال تلگرام داریم بیاید اونجا؟ خودشون پیدا میکنن میفرستن برای هم دیگه. چون از یه جای بعد محتوای خاصی مگه روش داشتی؟ همون محتوای پادکست ها رو میذاشتی اونجا اصلا با فاصله همونو میفرستن برای هم که مثلا میادن عضو میشدن اینا همجوری زیاد شد. یا یعنی اپیزودا رو صوتی رو برمی داشتی میذاریم اونجا. آره با فاصله میذاریم. حیفه که داریم میذاریم ما. نه آماری میتونی داشته باشی، آره. نه دقیق میتونی مانیتور کنی، ولی خیلی آشنا شدن از این طرف. با فاصله مثلا میدم 1 ماهی 2 ماهی مثلا میشه گذاشت دیگه. ما چون کار نکردیم. پیشنهاد میدی بکنیم؟ به نظرم بکنید. یعنی از این جایی به بعد اینجوریه که چون شنیده شدن پادکست اینجوریه که میره بالا، از جای تقریبا دیگه صاف میشه دیگه برای اکثر اپیزودا. این رو به عنوان ابزار مارکتینگت نگاه کن دیگه. آدم‌ها تو تلگرام میفرستن برای همدیگه و اونجا آشنا میشن با اون اپیزود. فقط یه اشتباهی که ما کردیم اینه که تو خود پادکست نگفتیم کجاها میشه اینو شنید. صوتیشو بگی که بیاد تبدیل بشه
اینورم بیاد به صورت جدی بیاد دنبال کنه. یعنی مثلا اول چرا فایل رو عوض می‌کنی؟ میتونی این کارو بکنی که دیگه حسش نبوده دیگه. خیلی کار ساده یا ریپلیس کردن فایل 120 و چند تا باشه میشه این کارو کرد. آره بچا حیفه الان داری میگی. آره واقعا، ولی خیلی شنیده شده تو تلگرام، دست به دست خیلی میشه تو تلگرام. بعضی آدما هستن فقط تو تلگرام دارن میشتن فایل. بله میدونم. بریم سمت جنبندی. بریم. تو این گفتگویی که داشتیم برای من مسئله این بود که ببینم کار نکن چی شد، چک گرفت، به وجود اومد. دغدغه اصلی خودت از تولیدش، از زمان و انرژی گذاشتنی که روش داری، سیستم اقتصادی و مالیش چطوری داره کار میکنه، در کنارش برای اینکه زنده بمونه، پایدار بمونه چه اتفاقاتی افتاده. یه ویژگی منحصر به فردی داره کار نکن، اینکه مکمل کسب و کار توه. تو به عنوان معلم داری استفاده میکنی، هم آموزشت رو داری پیش میبری، هم از اون طرف لید داری میگیری برای اینکه محصولات آموزشی که تولید کردی رو بفروشی. در مورد خود مخاطبین، کامیونیتی که داری صحبت کردیم، در مورد مسیری که خود کار نکن طی کرده، مسیری که امین آرامش تو این 8 سال به واسطه کار نکن طی کرده، تغییر و تحولاتی که توی مدل گفتگو، توی تبدیل شدنش به یک گفتگو کننده بهتر، شنونده بهتر تجربه کرده، سیر تحولات رو با هم مرور کردیم. در مورد آینده و مسیری هم که داری برای خودت ریل گذاری میکنی که پیش بری هم صحبت کردی. چیزی از قلم افتاده؟ به نظر من نه. یه چیزی دوست دارم بگم. من خودم به کار نکن مدیونم واقعا. چه بابت داری میگی؟ خیلی به زندگی من معنا داده، حال خوب داده. اینکه تو احساس میکنی داری خیلی کم ها یه تاثیر خیلی خیلی کوچیک داری رو زندگی بقیه میذاری، یه کاری میکنی، یعنی مسیرهای جایگزین من به اندازه این مسیر حال منو احتمالاً خوب نمی‌کرد. اگه من میرفتم یه استاد دانشگاهی میشدم، چه از بعد اندازه اثرگذاری چه از عمق اثرگذاری، به نظرم به این اندازه نبود. یعنی من خودم رو به کار نکن مدیون میدونم واقعا. همین فقط دوست داشتم. تو دغدغه تاثیرگذاری داشتی که الان که این اتفاق افتاده حالت بهتره؟ اصلا من چرا معلمی رو دوست داشتم؟ جنبه جذاب معلمی اینه که تو داری روی زندگی یه نفر دیگه تاثیر مثبت میذاری. اصلا قشنگترین قسمت معلمی اینه. کار نکن به من این ابزار رو دادی که تو مقیاس چند صد هزار نفری معلمی کنم. خیلی چیز باحالیه. بدون مرز زمان و مکان. تازه چقدر آدم‌ها از سر تا سر دنیا دارن میگن. اصلا یکی از آفریقای جنوبی، یکی از عربستان، یکی دیروز امیر موسوی که من باش تو پادکست حرف زدم گفت که جزیره پرنس ادوارد یه کسی بهم پیغام داده که من اونجا گفتگوتو با کار نکن شنیدم. گفتم امیر اصلا من نمیدونم این کجاست اینی که تو داری میگی. خیلی چیز جالبیه واقعا. حالا کجاها؟ بعدن یکی اومد تو دایرکت بهم گفت چون اینو ما چیز کردیم استوری کردیم. گفت این همون جاییه که قصه های جزیره بازی شد. فلیسیتی کینگ و اینا بودن، نمیدونم یادت میاد. کانادا بود یا استرالیا بود؟ یکی کاناداست انگار. آره شرق کاناداست. یعنی چقدر عجیب. بله. جالبه دیگه. چی بهتر از این؟ چی بهتر از این؟ خیلی خیلی خوش شانس بیدم که تو عصری هستم که اینترنت رو داریم. اگه همچین ابزاری داریم که میتونیم این کار رو بکنیم. واقعا شانس آوردم از این بابت. باز من یه سوء استفاده کنم الان که در مورد این صحبت کردی به ذهنم رسید. با کوزی کورنر مواجهه داشتی که مثلا اپیزودی رو دنبال کنی؟ بله. یکی دو قسمت گوش دادم. فیدبکی چطوری ما میتونیم بهتر امیر مهرانی رو گوش دادم. امیر رو من از وبلاگش دهه 80 قبل از اینکه معلم بشم من تو اون برهه ببین مثلا ده دیگه ایده بود دیگه. تو داری میری بشی عضو هیئت علمی دانشکده مکانیک. این که ده ایده است که خب حالا نه برم تو حوزه مهارت‌های نرم تدریس کنم. اینکه این ایده رو تبدیل به عمل کنی شاید به ظاهر خیلی کار ساده‌ای به نظر برسه، ولی واقعا در عمل کار پیچیده‌ایه. یه کاری که من کردم اینه که سر کلاس آدم‌های زیادی رفتم ببینم اونا دارن چی کار میکنن. از خود محمد رضا شعبان علی که واقعا شاگردش محسوب میشم تا امیر مهرانی تا یه چند تا آدم دیگه که اسم میبرم که به من یه همچین اعتماد به نفس دادن که این داره میگه منم میگم دیگه حاجی این که چیزی نیست. میدونی چی میگم؟ یکی از آدمایی که من ازش چیز یاد گرفتم ایشون بود. واقعا امیر مهرانی واقعا دمش گرم. من از سال 92 3 مثلا 93 4 شد مثلا اون دور اولیایی که استارت زده بود نبود. نه. من تو دهه 80 بلاگ خون بودم ها، یعنی یه تعدادی آدم که موقع بلاگر چون مربی وبسایتش اسمش مربی بود اگر خاطرت باشه دیگه شروع که خیلی رندوم آقا من مثلا دوره فلانو میخوام برگزار کنم بیاید
دور هم بشینیم حرف بزنیم ببینیم چه مدلیه، میخوام تستش کنم. توی یکی از تستیاش من رفتم. آها. توی چیزم بود، اتفاقا مدرسه بهار بود. من رفتم تو اونجا، یکی از کلاساش گفت میخوام یه تعدادی فیدبک مثلا ازتون تو با محمد رضا شبان علی هم تو بهار آشنا شدی؟ نه بلاگش. من شانسی آوردم بلاگ خون بودم تو همون دهه 80 مثلا 86 7 و اینا. حسام ایپکچی رو میشناسی؟ آره. بلاگر جدی بود. من یه جایی رفتم رو دایرکت بهش گفتم که فلان بلاگو تو مینوشتی. گفت تو از کجا میدونی؟ گفتم حاجی اینم من ازت میدونم که اونجا میگفتی. گفت خاکش کن به هیچ کی نگو. آره واقعا خیلی هم متناش خوب و گیرا بود، مثل پادکست الانش واقعا. شبان علی با این جباری اگر اشتباه من با برنامه علیزیا آشنا شدم با محمد رضا شبان علی. یه دونه برنامه بود تلویزیون ماه بوده. عسل. البته اون موقع من خود تلویزیون ندیدم. نه ماه عسل که زیا نبود. چرا 1 سالی ماه عسل و علیزیا برگزار کرد. 1 سال علیزیا برگزار کرد، مهمانش محمد رضا شعبان علی بود. بعد چیز اومده شد، کلیپشو من دیدم اونجا، نه بین بود، شاید هم اشتباه تو ذهن من مونده نمیدونم، ولی انگار یه همچین چیز بود. برنامه ما هم از اون طوری بود واقعا. اونجا من آشنا شدم، سال 92 93 اینا بود احتمالاً. دیگه رفتم بلاگو متمم و دیگه از همون روز اولشو اینجوری شد. اون 3 تا اپیزودی هم که باهاش تولید کردید عالیه، خیلی خوب بود واقعا. خیلی امیدوارم آدما برم ببینم بشنون، چون حرفه به درد بخوره. 3 سال شد داره. سال 1400 بود. 400 بود. 4 سال. خیلی زود گذشت. خیلی زود گذشت. خب تو پیشنهادی برای ما داری؟ با توجه به اینکه الان کوزگورنر هم دیدی؟ ببین از نظر مالی که دارم فکر میکنم، به نظرم این که داره میگی این همه سال از جیب داری میذاری، به نظرم حالت بهینه نیست. به نظرم خیلی زودتر با توجه به عقبه‌ای که داری فروختن محصول آموزشی رو به نظرم میتونستی شروع کنی. به نظرم همین الانم دیر نشد این کار بکن، چون احتمالاً یه سری چیزا که برای تو خیلی ساده باشه گفتنش و ضبط کنی، تو داری آدم هستن که بالاخره به اینا نیاز دارن. یکی اینه، نه من چیزی دیگه بزنم نمیرسه. مدل اجرا کردن من، خروجیامو، نه چیز خاصی به نظرم راحت اگر انتقادی داری. نه من به نظرم تو خودتی دیگه، یعنی شاید مثلا این شیوه گفتگو سلیقه من نباشه، ولی تو خودتی، هم که خودتی از هر چیزی مهمتره. واقعا منم دقیقاً هر چیزی مهمتره. تو هیچ گونه ادایی نداری تو گفتگو، همونی که هست دیگه. به نظرم چیز جالبی. 2 تا سوال همیشگی، کوزگورنرت کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین ورژن امین آرامشو داری تجربه میکنی؟ به نظرم خلاق ترینم، هم یکی از بیشترین کیفا رو میبرم. من تو این خیلی خوبم که چند تا چیز از جاهای مختلف بخونم، بعد اینا رو با هم دیگه ترکیب کنم، مثالای شخصی خودم رو اضافه کنم و یک ساختار جدید طراحی کنم. نمیگم بهترین، یکی از بهترین لحظات زندگی منه واقعا. تألیف کردن اون ورودی ها، ساختار دادن بهشون. هم اون ذهنیت مهندسیه اینجا داره به کار میاد، همون علاقه به یادگیری داره ارضا میشه، هم مثلا داری احساس میکنی یه چیزی درست کردی که داره کار میکنه، به درد بقیه میخوره. یعنی من اگه وقت آزاد داشتم، اگر یه جوری بود چرخ مالی کلا میچرخید، من احتمالاً 2 تا کار بیشتر نمیکردم. مینوشتم و میخوندم. عاشق جفتشونم. ببین من موقعی بلاگ مینوشتم چند هزار کلمه مینوشتم، عاشق نوشتنم واقعا. ولی الان دیگه انگار وقت نمیشه. البته پادکستم درست میکردم. تألیف مدرنه دیگه یه جورایی. بعد این نویدم میدم که جدی‌ترم بگیرش. این مرز زبان تا چند سال دیگه کامل برداشته خواهد شد. یعنی ما اگه بتونیم کیفیتمون و ممارستمون رو حفظ کنیم، خیلی راحت به مخاطب غیر فارسی زبان هم دسترسی خواهیم داشت. همین الان اومده دیگه. الان مثلا الاود یوتیوب به 6-7 زبان نگاه میکنه ببینه زبان مقصد چیه، محتوا رو به اون زبان مقصد تحویل میده. چه جالب. برای 6-7 زبانش حفظ میشه واقعا. صدای کسی که داره صحبت میکنه رو کلون میکنه، برمی‌داره دوبله میکنه، لیپ سینک میکنه. مثلا تو متوجه نمیشی این به یه زبان دیگه داره صحبت میکنه. این یه بخششه که این با هوش مصنوعیه. حالا توی کانال‌های بزرگ، برای کانال‌های ما که فعلا هنوز فعال نشده ولی فعال خواهد شد، دسترسی میده که بتونی آدیو مولتی لنگویج آدیو آپلود کنی. یعنی فایل ویدئویی تو زبان‌های مختلف، دوبله‌های مختلف براش بذاری، مخاطب بتونه بیاد زبان رو عوض کنه. خیلی خفن. خیلی. یعنی اصلا این فرصت‌ها، من خوشحالم توی این بره دارم زندگی میکنم، چون اصلا یک چیزی که برای ما آرزو بوده داره اصلا کامل از بین میره.
آره فقط امیدواریم که من به نظرم اگر ما محتوامون رو هم کیفیت تولیدمون رو هم کیفیت محتواییمون رو بالا نگه داریم خیلی راحت میتونیم دسترسی داشته باشیم. همین الان ما توی کشورهای آفریقایی مخاطب داریم، برای منم عجیبه. ما چون با زیرنویس انگلیسی هم داریم منتشر میکنیم اپیزودهای کوزی کورنر رو، آتو ترنسلیت به زبانهای دیگر رو به همون نشون میده. جالب. یه زبانهاییه که من اسمش رو یعنی کلمش رو تا حالا اصلا نشنیدم. اوردر چند تا هستن کسایی که میبینن؟ ببین متفاوته. یعنی مثلا زبان فرانسه داریم، تعدادش الان یادم نمیاد چون نمیاد بر اساس هر ویدیو بگه. من کلی میتونم بگم که چند بار هم چند ده تاست چند صد تاست. خب مثلا فرانسویه بالای 200-300 بار این اتفاق افتاده و تا 80% مثلا نشسته با اون زیرنویس دیده. یا آفریقایی‌ها یه سری از اون زبان‌ها هست که تو می‌بینی 40% اپیزوده رو نشسته با اون زیرنویس تماشا کرده. برای من جالبه. ما مثلا ژاپنی اکتیو شده، ترکی اکتیو شده، عربی، هندی، اینا برامون خیلی جذابه. حالا یه سریشون به واسطه مثلا مهمانهایی بوده که بک‌گراندشون جوری بوده یا خارج از ایران فعال بودن یا تو نتورکشون اونطوری داشتن. چون داشتیم ما مثلا یکی از عجیب ترین سابسکرایبرامون سر اپیزود 5 اومد، 4 یا 5 اومد، یه دانشگاه تو امریکا بود. جالب. اومد ما رو سابسکرایب کرد. مهمونمون تو امریکا زندگی میکرد، کار میکرد اونجا، استاد دانشگاه بود. به خاطر اون مثلا یه دانشگاه اومده بود ما رو برداشته بود، سابسکرایب کرده بود، کانتنت ما رو دنبال میکرد. عجیبه. اتفاقات خیلی جالبی فکر میکنم تازه تو مسیر شکل میگیره میفته و منم خوش میاد به نظرم. همین که داری میگی باید تو میدون بمونیم کارمون رو بکنیم. خود این کارم داره کیف میده دیگه. آره ما که لذتمون رو داریم میبریم. آره. این گفتگو رو دوست داری به کسی تقدیم کنی؟ به خانومم. خیلی اذیتش کردم ظرف این سالها. ببین من خیلی به خانواده‌ام بدهی دارم. یعنی قبل ضبطم بهت گفتم تا همین 2-3 سال پیش واقعا حالیم نبود که خانواده چقدر مهمه. حالیم نبود ها. از 2-3 سال پیش بود که تازه فهمیدم. حالا بعد فهمیدنم کلی طول کشید که توی تصمیمم اثر بذاره. شکل دادن یه مسیر و خلق کردن یه همچین چیزی از صفر، چه از بعد مالی چه از بعد وقت کمی که من برای خانواده میذاشتم، باعث شد که یه جایی من واقعا همسر و پدر خوبی نباشم واقعا. و اگر که واقعا خانمم اینجوری به عنوان ستون خونه، سفت خونه رو نگه نمی‌داشت، بدهیای من خیلی تاثیر منفیش بیشتر بود. ظرف مثلا 2 سال گذشته البته من سعی کردم که در جهت جبران این بدهی‌ها عمل بکنم، ولی واقعا اگر که حضور اون و صبر اون نبود، اگه چیزی هست که حالا نمیدونم چقدر چیز خاصیه، اصلا وجود نداشت. واقعا دمش گرم. من سوال شخصی میپرسم، اگر دوست نداشتی هم جواب نده. اتفاق خاصی افتاد 3-4 سال پیش که یهویی این جایگاه خانواده؟ با چند تا آدم که حرف زدم دیدم روی این قضیه چقدر دارن تاکید میکنن و به طور مشخص نیما قاضی. دیدم آقا این دیگه کوفاندر علی باباست دیگه، میگه اینقدر ارزش گذاری و این فلان. این میگه واجی خانواده خیلی ما. گفتم خب تو که لازم نیست بری خودت تا تهش تجربه کنی بعد خب بیا از تجربه بقیه یاد بگیر دیگه. این که داره میگه خانم. و تو این حوزه کلی خوندم خودم. یه دونه تحقیق خیلی جالبی انجام شده که فکر میکنم طولانی ترین تحقیق علمیه از منظر زمانی، به اسم هاروارد گرانت استادی. اگر که اون رو بری گوگل کنی میبینی یه دونه فایل تد یه آدمی داره میاد ارائه میکنه، میگه من 100 خورده ای سال جاریه اونه، 100 خورده ای فکر کنم نیست، ولی مثلا 1920 مثلا. آره. میگه من مثلا مدیر این پروژه 2 تا مدیر قبلی مردن. اینجوریه. داره بررسی میکنه که ببین کل کارهایی که ما داریم میکنیم، یکی از انگیزه‌های اصلیمون اینه که حال خوب بیشتری بر خودمون ایجاد کنیم، بیشتر از زندگی لذت ببریم دیگه. درسته؟ یعنی تهش تو دنبال پول هم هستی که با پولی مثلا به لذت برسی احتمال. اون میاد تو اون تحقیق میگه رابطه انسانی بیشترین تاثیر رو داره روی کیفیت زندگی. و نتیجه‌ای که من میگیرم اینه که اگه تو داری یه کاری میکنی با این هدف که لذتی بیشتری ببری ولی داری روابط انسانی تو تخریب میکنی، داری باخت میدی. نقض غرض داری میکنی. تو داری یه سری کار میکنی که بعد با این کارا با نتیجهش حالت خوب باشه ولی داری روابط انسانی تو داری تخریب میکنی. خب این بده دیگه. ضمن اینی که به نظرم توی کشوری مثل کشور ما که ببین همین
2 ماه پیش که وسط جنگ بودیم، من و تو احتمالاً داشتیم فکر می‌کردیم که قراره چی، مثلا من خودم فکر می‌کردم خیلی قراره ادامه دار بشه. داشتم فکر می‌کردم که حالا تو این وضعیت پادکست چی کار نکن چی میگه. ما به پناهگاه خانواده خیلی نیاز داریم. خیلی نیاز داریم و واقعا خانواده یه پناهگاه بی‌نظیر و بی‌تکرار. من با نیما قاضی صحبت کردم، یه نکته جالبی رو در مورد دونسه گفت ما بچه دار شدیم، کامیونیتی که باهاش میگشتیم متفاوت شد. دونسه برای خانواده های همشکل و همجنس ما که فرزندی دارن که میخوان با اون فرزند سفر بره، یعنی کسب و کار جدیدش رو بر پایه نیاز شخصی خودش و نیاز خانواده خودش راه اندازی کرده. اینم میگم یه چیزی دیگه هم که تاثیر داشت، جلسات تراپی هم بود. راستی اینم یادم رفت بگم. من یه سری احساسا، یعنی مثلا یه سری حسا بود که تازه از همین 2 سال پیش به بعد بود که فهمیدم یه همچین حسی هم وجود داره. یعنی من این سری چیزا رو تجربه نکرده بودم انگار. چه حسی مثلا؟ خیلی نمیشه به کلام آوردهش، ولی انگار حالا این تعبیری که تراپیست من میگفت تو انگار به این حسات دسترسی نداشت. من خیلی آدم یخیم بودم، الان مثلا خیلی بهتر شدم انگار. خب حداقل تو تعاملات انسانی نزدیکم. فهمیدم خیلی جالبه واقعا این حسو، چقدر باحال اینا. حاجی خود چه کاری بیا وقت بذاریم همینا رو بیشترش کنیم دیگه. چه عجیب. آره. چون این یخ بودن رو میگه من اصلا تا حالا احساس نکردم تو ارتباط گرفتن تو تعاملات لایه 2 و 3 هم آره این قضیه دیده نمیشه، اما تو تعاملات لایه نزدیک مخصوصا که وقتی تو اینجوری که کلی کار نکرده داری، خب وقتم نمیذاری دیگه. و واقعیتش اینه که کیفیت رابطه کوریلیشنی داره با وقتی که داری میذاری. همین دمت که مخلصی، خیلی چسبی. مرسی که به کوزی کورنر اومدی. مخلصیم، خیلی خوشحال شدم. ممنونم ازت. قربونت، خسته نباشی. همونطور که دارید می‌بینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیده. ما این ویژه برنامه رو با نیت این که کمک کنه به کسانی که ایده ساختن برنامه گفتگو محور دارند تولید کردی. اگر شما خودتون شخصی هستید، فردی هستید که دوست دارید برنامه گفتگو محوری رو تولید کنید، یا در اطراف خودتون کسی رو دارید که فکر میکنید دوست داره این کار رو انجام بده، این برنامه رو، این پرونده رو، این مجموعه رو بهش پیشنهاد بدید. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.